نام الله که بسیار بخشنده و بسیار مهربان است. با حمد و سپاس الله و سلام و درود بر آخرین پیامبرش محمد ابن عبدالله و سلام بر یاران و خاندان پاک و همسران با وفایش و سلام بر بندگان نیک خدا و سلام بر شما عزیزان بیننده. در خدمت شما هستیم با برنامه زنده دفاع از اهل بیت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم. الله سبحانه و تعالی پیامبرانش را با چند اصل مهم میفرستاد. مهمترین اصل توحید عبادت و توحید کلمه، دو خوب بودن و خوب گفتن و خیرخواه بودن دیگران. در مورد وحدت کلمه و اجتماع صف مسلمانان تأکید بسیار زیادی در نصوص و مبانی اسلامی شده است. البته وحدت به این معنا نیست که شعاری باشد، وحدت حقیقی. یک محور معرفی میشه و توصیه میشه که مسلمانان گرداگرد آن محور متحد و یک پارچه باشن. آیات متعددی در قرآن هست، روایات صحیحی از فرمایشات رسول خدا صلی الله علیه وسلم و حضرات خلفا و اهل بیت رسول خدا صلی الله علیه وسلم وارد شده است. از مهمترین آیات واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، چنگ بزنید به ریسمان الهی، همان توحید و بندگی الله نه بندگی انسان ها، اطاعت بردن از الله نه اطاعت بردن از انسانی و مخلوقی مانند خود و الی آخره. اما در جامعه در طول تاریخ از زمان آفرینش جهان تا به امروز شاهد هستیم برخی ها نان میخورند به حساب دیگران، یعنی زمانی که بتوانند مردم را به جان همدیگر بیندازند، مصلحت و سودشان و منفعتشان از ورای این تفرقه و دودستگی است. برخی های دیگر که از جمله پیامبران و بندگان صالح خداست، توصیه و تأکید به وحدت کلمه هست، به خوب گفتن هست و مثبت نگر بودن هست. انسانها رو با اگر اشتباهی از انسانها سرزد، قرار نیست اون اشتباه رو به عنوان پرونده‌ای درست کرد و بر سر مردم کوبید. هر انسانی اشتباه میکنه، از اشتباهات چشم پوشی کردن و خوبی ها را در نظر گرفتن. عسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا، شاید یک مورد را بد بپندارید اما خیر و سود زیادی در اون باشد. این خطاب فرق تسد، اختلاف بینداز تا حکم کنی، همان فرمان و پیام فرعون بود که خطاب به موسی و خطاب به بنی اسرائیل گفت این موسی میخواهد شما را از سرزمینتون بیرون کند و میخواهد شما را چنین و چنان کند. دوست داریم در از اونجایی که اساس پیام شبکه جهانی کلمه بر خوب بودن، خوب گفتن، خوب اندیشیدن هست و چشم پوشی از اشتباهات دیگران هست، بنا به تعبیر قرآنی که بارها این آیه را تلاوت کردیم که خداوند می‌فرماید تلک امه قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم، اون اقوام پیش از شما و گذشتگان شما گذشتند، خود پاسخگوی اعمال خود خواهند بود و شما در مورد اعمال اونها بازخواست نخواهید شد.
بر همین اساس قرار نیست ما تاوان قرنهای گذشته رو پس بدیم. 1400 سال پیش اتفاقی رخ داد و امروز بایستی پاسخگوی اون اختلافات باشیم. ما بایستی آینده رو بسازیم. به همین خاطر پیام شبکه جهانی کلمه بر وحدت کلمه است. به کسی توهین نشود، به کسی طعنه و ناسزا گفته نشود، و دوست داریم عوامل تفرقه رو بررسی کنیم و همچنین عوامل و روشی که وحدت کلمه ایجاد خواهد شد در این شبکه مبارک مطرح کنیم. هرچند که وحدت امت اسلامی به زیان خیلی ها تمام خواهد شد و خیلی ها از این وحدت می هراسند. شاهد هستیم به زنان پیامبر زشت‌ترین و چندش آورترین ناسزاها تقدیم می کنند. زنان پیامبر اسلام به شاگردان و صمیمی‌ترین یاران پیامبر خدا وحشتناک‌ترین ناسزاها تقدیم می کنند که شیطان ابلیس از این ناسزاها از زبان این آقایون در امان مانده است، اما صمیمی‌ترین یاران پیامبر خدا در امان نماندند. زنان پیامبر خدا در امان نماندند. یک دفعه در سخنان این آقایون لعن و نفرین به شیطان شنیده نمی شود، اما به زنان پیامبر ورد دهنشان و ورد زبانشان و ورد کلامشان هست. ارائه میشه اگر با مشکلی مواجه شدین به صمیمی‌ترین یاران پیامبر اسلام فحش بدهید، مشکلتان رفع خواهد شد. ناسزا بگویین، مشکلتان رفع خواهد شد. لعنت تقدیم کنید، مشکلتان رفع خواهد شد و حاجاتتان برآورده خواهد شد. این به عنوان یک مکتب الهی و اهل بیت معرفی کردند و ما ناچاریم برای دفاع از اهل بیت رسول خدا صلی الله علیه و سلم این را بگوییم. اهل بیت رسول خدا بیزارند از مکتب ناسزا و فحش و لعنت. اهل بیت رسول خدا مانندی حبابی زیبا و شفاف بودند و همیشه خوب می گفتند و توصیه به خوبی می کردند. این حضرت علی است که می فرماید اینی اکره لکم ان تکونوا سبابین، من بدم میاد شما ناسزاگو باشید. دین اسلام دین لطیفی است، دین زیبایی هاست، دین پاکی هاست، دین خوبی هاست. عوامل تفرقه را با حضور استاد عبدالله هیدری مدیر مرکز مطالعات اندیشه و گفتگو تقدیم حضور شما عزیزان خواهیم کرد. امید است که مورد استفاده شما عزیزان قرار بگیره. سلام علیکم و رحمت الله. استاد عبدالله هیدری، مقدمه و موضوع عوامل تفرقه و روش وحدت امت اسلامی، بفرمایید. استاد. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله و الصلاة و السلام على رسول الله و على آله و صحبه و من والاه. اللهم صل على محمد و آل محمد. بعد السلام خدمت شما جناب استاد هاشمی و بینندگان عزیز و گرامی. علیکم السلام و رحمت الله. امیدواریم که خداوند دلهای ما را بر محور کتاب عزیزش و سنت صحیح رسول گرامیش که اسوه گرامی ما هست متحد و متفق بگرداند. آمین آمین. همونطوری که اشاره کردید آقای هاشمی، راستی که چالش بزرگی که امت اسلامی از اون رنج میبرد و قرن‌های متمادی است که متأسفانه به عنوان یک قده سرطانی وجود امت را می آزارد و از چرک و تعفن اون گاه و بیگاه در گوشه و کنار جهان تلفاتی متأسفانه متوجه امت اسلامی می شود. گاهی در عراق کسانی که کشتن مسلمان را به بهانه عقیدتی ثواب می دانند و وظیفه شرعی می دانند، حتی کودکان شیرخوار را به جرم این که پدر و مادرشان نامشان را عمر گذاشته است از دم تیر می گذرانند. گاهی مسلمانان نخبه، علمای بزرگوار و خدمتگزاران جامعه را در تاریکی های شب یا در زوایای پنهان از چشمه
متاسفانه پلیسی که وجود ندارد میکشند و داخل کیسه میاندازند و حواله دریا میکنند و یا کنار سطل زباله یا در خیابان. گاهی در افغانستان متاسفانه مسلمان را چهارمیخ میکنند یا رقص مرده به قول خودشون نشان میدهند، سر مسلمان سنی را میبرند و بلافاصله داخل روغن داغ میزنند که رگ پیش بیاد و جمع بشود و این خون گرمی که در وجود تن جدا شده وجود دارد به حرکت بیاید و اون دست و پا بزند و عقده‌ای ها و کینه‌ای ها آتش خودشون را این گونه تسکین کنند. گاهی در گوشه و کنار جهان و گاهی در کشور عزیزمون علما و نخبه ها و شخصیت های علمی را به بهانه های مختلف علامه احمد مفتی زاده را 10 سال در زندان، در تکسلول، در دستشویی نگه دارند. گاهی عبدالوهاب خافی را اعدام کنند و ناخونهایش را بکشند. جوان مظلومی که جز خنده و خدمت کاری از دستش بر نمی آمد و به عنوان یک رفیق و همراه شاهد هستم که خدا شاهد است عبدالوهاب هیچ گناهی نداشت، اما هدفشون فقط انتقام بود و نشان دادن زهر چشم. علامه ربیعی، فاروق فرساد، شیخ صالح ضیایی و ده ها شخصیت دیگر که متاسفانه از مظلومیت اسلام و اهل سنت رفقای کار ما، دردمندان سیاسی که مانند ما رنج میکشند، متاسفانه هنگامی که از فروهرها سخن به میان می آید، از قتل‌های زنجیره‌ای سخن به میان می آید، اونجا سخنی از مظلومان اهل سنت و از شهدای اهل سنت نیست. کسانی که قربانی هوس، قربانی عقیده باطل، قربانی عقده‌های نترکیده و نگشوده قرن‌های متمادی در ایران شدند. چه بگوییم؟ همه این موارد و همه این عوامل ما را بران می دارد که برای تحقق واقعی وحدت، برای از بین بردن سرطان چرکین کینه و اختلاف از میان امت، راه و چاری اساسی بسنجیم. راه و چاری اساسی این نیست که با برگزاری کنفرانس های منافقانه، لبخند های تمسخرآمیز تحویل مردم بدهیم، اما در عمل همان عقده، همان کینه، همان انتقام، همان تبعیض و همان مشکلات. چاره این است که ما به اصطلاح فقها ابتدا سگ مرده را از درون چاه بیرون بیاوریم، بعد از اون آبش را بکشیم تا آب چاه پاک شود. به اصطلاح کشاورزان ابتدا زمینی را که ده ها سال مخروبه بوده و حشرات و حیوانات وحشی در آن لانه کرده اند، زمین را ابتدا از علف های هرزه و موانع صاف کنیم، نرم کنیم، شخم بزنیم، آماده کنیم، بعد تخم بپاشیم. و راه و چاره این نیست، اگر به اصطلاح مربیان و فرهنگیان بخواهیم این مفهوم را نزدیک تر کنیم، راه و چاره این نیست که جوانی که به هر دلیل سالها از آغوش گرم خانواده دور بوده، سالها به دلیل دوستان ناباب و زشت و بد به دامان مخدرات و یا بیماری های مهلک اجتماعی دیگر گرفتار آمده، عقل نمیگوید، منطق نمیگوید، جامعه شناسی نمیگوید،
روش‌های تربیتی نمی‌گوید که چون این جوانی را شما ببرید سر کلاس استاد ریاضی بنشانید بدون اینکه مشکلات او را حل کنید، بدون اینکه مشکلات روحی و روانی و جسمی او را حل کنید، سر کلاس ریاضی یا شیمی یا هر کلاس دیگری نشاندن توهین به استادی است که به سوی او در واقع او را مخاطب قرار می‌دهد و برای او درس تلقین می‌کند. سخن از وحدت گفتن با وجود کینه‌ها و عقده‌ها ناممکن است. سخن از وحدت و تقریب گفتن و کنفرانس تقریب تشکیل دادن با وجود کینه‌ها و لعن‌ها و نفرین‌ها و ورد کردن دعاهای مشرکانه و تولید کردن عقده‌ها هرگز نتیجه نمی‌دهد، چنان که تاکنون نتیجه نداده است. 33 سال سخن از وحدت چرا بی نتیجه مانده است؟ علت چیست؟ آیا علت این است که هزینه نشده است؟ علت این است که سخنرانی نشده است؟ علت این است که مقاله نوشته نشده است؟ علت این است که کتاب تولید نشده است؟ علت چیست؟ علت این است که کسانی که نقش وحدت آفرینی را ایجاد بازی می کنند نه تنها در ایجاد وحدت ناموفقند، که در درون خودشان دچار یک کشمکش عجیب هستند. در درون خودشان دارند به خودشان لعن و نفرین می کنند. عقیده باطلی که می دانند باطل است، امتی که قرنها پیش، انسانها و شخصیتهایی که قرنها پیش الله متعال از اونها اعلان رضایت و خوشنودی کرده، پیامبر بزرگوار صلی الله علیه و آله و سلم از اونها اعلان رضایت و خوشنودی کرده، همسران پیامبر گرامی به خصوص مادر طاهره صدیقه ما حضرت عایشه صدیقه رضی الله عنها و ارضاها که الله متعال از بالای 7 آسمان پاکی او را بیان فرموده و آیات پاکی و طهارت عایشه تا قیامت تلاوت می شود، متاسفانه امروز وحدت خواهان و وحدت طلبان ریایی، کسانی که در وقت در نقش ایجاد وحدت در واقع فیلم پر می کنند، نقش بازی می کنند، سریال می سازند، با کمال تأسف در درهای بسته در مجالس داخل لعن و نفرین، شب لعن و نفرین، در دستشویی لعن و نفرین، در مسجد لعن و نفرین، بعد از نماز لعن و نفرین، اما در کنفرانس لبخند تمسخرآمیز، در کنفرانس سخن از وحدت، سخن از مشترکات، به شعور میلیون ها مسلمان توهین کردن. نه تنها وحدت نمی آفریند که عقده پرورش می دهد، برخلاف آنچه که دروغگویان و ریاکاران میخواهند با عقده گشایی خودشون با مرهم بر زخم های التیام نیافته و هرگز قابل التیام نبوده خودشون، یعنی عقده و کینه، نه تنها چاره‌ای نمیتوانند بیاندیشند که در مقابل ملتی را عقده ای میکنند، میلیون ها مسلمان را علیه خود عقده ای میکنند. نتیجه این وحدت دروغین، این شعارهای دروغین وحدت، چیزیست که ما در سوریه شاهدش هستیم. چرا امروز در سوریه این همه از جیب ملت ما هزینه می شود؟ 10 میلیارد دلار، دلاری که الان می رود به 4000 تومان برسد. 4000 تومان یک دلار، 10 میلیارد دلار برای نصرت و پیروزی کفر و شرک در سوریه هزینه می شود. لا اله الا بشار، اونجا علوی های کافر و مشرک شعار می دهند، اینجا ولی امر مسلمین جهان، ولی امر مسلمین جهان 10 میلیون دلار از ملک پدری نخیر، از زمین های به ارث برده نخیر. از کجا؟ از جیب ملت، از جیب ملت ایران 10 میلیارد دلار تا کنون هزینه شده که بشار اسد قاتل و جنایتکار
رهایی یابد و نزدیک است که منطقه را به سوی جنگی نابرابر باز متاسفانه مجددن سیاست کج وزارت خارجه ما زنده شده و مجددن ارمنستان را مورد نوازش قرار می دهد و با پول نان شب ملت ایران سلاح خریده می شود، به دست ارمنی های مسیحی در ارمنستان داده می شود تا مسلمانان شیعه و سنی در آذربایجان را به خاک و خون بکشند. چرا؟ تا آتش انتقام جناب ولی امر مسلمین جهان در برابر ترکیه تسکین یابد. چون ترکیه از آذربایجان حمایت می کند، ما هم از ارمنستان مسیحی حمایت می کنیم. اینها نمادی از وحدت کذایی است که آقایون در پرتو فقه محمد ابن یعقوب کلینی، عقده های علی ابن ابراهیم قمی، عقده های ملا باقر مجلسی و دیگران دارن می سازند. اما این را بدانند، بنده شبکه کلمه مسلمانان اهل سنت هیچ مصلحت سیاسی در عرض کردن این سخنان نداریم. ما منتظر صندلی جناب ولی امر مسلمین جهان نیستیم. اهل سنت ایران تشنه قدرت نیستند. اهل سنت ایران همچنان که بارها عرض شده و گفته شده در چهارچوب یک قانون اساسی متعادل با یک نظام عادل، آن نظام عادل اسمش میخواد اسلامی باشد یا دموکراسی غربی باشد، عاطفی عرض نمی کنم، منطقی عرض می کنم، حاضرم در این باره ساعتها بحث کنم. یک نظام دموکراسی واقعی در کشور ما به درجه ها بهتر از یک نظام ولایی دروغین به نام اسلام است که مسلمانان را در سیاه چال های زندان های کهریزک و اوین و کرمان و دیگر جاها به خاک و خون بکشد، مسلمانان مظلوم را، طلبه مظلوم اهل سنت پیانی را در زیر پل زاهدان با نفت و بنزین به آتش بزند، طلبه زنده را، انسان زنده را روش نفت و بنزین بریزد و او را به آتش بکشد. چرا؟ چون کلینی گفته، چون محمد ابن یعقوب کلینی گفته، چون مجلسی گفته، چون دیگران گفتند. این منطق، این وحدت، این دین به درد جامعه ما نمیخورد. به همین دلیل عرض میکنیم که ملت عزیز، سروران گرامی، جناب ولی امر مسلمین جهان، بفرمایید ما اول سگ مرده را از درون چاه بیرون بکشیم، بعد سخن از وحدت بگوییم. و ما در سلسله برنامه هایی که در خدمت شما هستیم در این جلسه و چند جلسه آینده، همچنان که در هفته گذشته عرض کردم، راهکارهای اساسی وحدت را بررسی میکنیم، موانع وحدت را بررسی میکنیم. از موانع وحدت، از بزرگترین موانع وحدت چیست؟ نسبت به اولیا و دوستان خداوند، نسبت به صحابه رسول الله، نسبت به ناموس رسول الله کینه داشتن، عقده داشتن، لعن کردن، نفرین کردن از بزرگترین موانع وحدت است. تا زمانی که این موانع برداشته نشود شما دروغ میگویید اگر بگویید ما وحدت داریم. تا زمانی که علما و مراجع شیعه از فراز منبرها و رسانه‌های جمعی و عمومی اعلان نکنند که روایت‌های لعن و نفرین، روایت‌های عقده، روایت‌های تحریف قرآن همه دروغ است، دروغ گفتند، ما اینها را قبول نداریم، مخالف قرآن است، ضد عقل است، تا اون زمان شعارهای وحدت طلبانی شما چیزی جز افزودن به رسوایی خود شما نیست. اگر میخواهید دست از این بدبختی که برای خود آفریده اید و برای ملت بردارید، راهش این است که این روایتها را بسوزید، این روایتها را از میان مردم بردارید، این کتابها را از میان مردم جمع کنید، اعلام کنید که علمای گذشته به هر دلیلی که این کارها را کرده اند، به هر دلیلی که این روایات را ساخته اند، جعلکاران و ملعونان که دوروبر ائمه اهل بیت را گرفته بودند
اگر در اون زمان این روایات را ساختند، ما امروز تشخیص دادیم که این روایات مخالف عقل است، مخالف قرآن است، مخالف فطرت است، لذا از اینها بر میگردیم، لذا اینها را قبول نداریم، لذا محکوم میکنیم. تا زمانی که صادقانه و قاطعانه و شجاعانه چون این تصمیمی گرفته نشود، سخنهای وحدت، سخن از وحدت زدن، کنفرانس وحدت تشکیل دادن و شعار وحدت دادن نه تنها وحدت نمی آفریند که شما را بیش از پیش برای جهانیان رسوا می کند، شما را بیش از پیش در برابر جهانیان به مسخره می کشد، شما را بیش از پیش می شناساند که شما در واقع همون نقش همون ابن سبا و ابن سلول را دارید بازی می کنید. اما در عالم عصر، در عصر تکنولوژی، در عصری که مردم رسوایی ها و دروغ های شما را در پخش زنده می توانند ببینند، قبلا اگر این کارها می شد، قبلا اگر کلینی ها و مجلسی ها اگر این کارها را می کردن، اون زمان در خانه های تاریک بود، در زوایای پنهان بود، اما امروز اونطور نیست. امروز بچه خود شما، خانواده خود شما، فرزندان خود شما، شاگردان خود شما دارن به شما می خندن، پوزخند تمسخر می زنن. بهترین راه این است که بیاییم با هم صادقانه این سخنان تلخ ما را، درست است تلخ است، اما الله را شاهد می گیرم که این سخنان تلخ هدفی جز برآوردن و به دست آوردن میوه شیرین ندارد. یک پزشک را هرچند شما ظالم و ستمگر و خشن خطاب کنید، هنگامی که تصمیم میگیرد که عضوی از بدن مریض شما را قطع کند، شما 100 تا شعار بدهید که تو خشن هستی، تو بی تربیت هستی، اما عقلا میدانند و آینده خود شما هم میدانید، مریض شما هم میداند که این پزشکی که با شما برخورد خشن کرد، به ظاهر عضو بدن شما را یا مریض شما را قطع کرد، چاره‌ای جز این کار نداشت. این را میدا بدانید که اگر ما چاره‌ای جز این داشتیم، والا این سخنان را از فراز یک جهان رسانی جهانی عرض نمی کردیم، می آمدیم در گوش شما می گفتیم. بله استاد، چند نفر دو گفتیم. بله استاد ببخشید، من یک مطلب اینجا مطرح میشه و در مورد این فرمایشی که شما فرمودین، آقایون ارائه میدن که خب شما زمانی که از ما میخواهین ما به زنان پیامبر فحش ندهیم یا به صمیمیترین یاران پیامبر فحش و لعنت و ناسزا نگوییم، در واقع مثل این که از ما میخواهین که ما این اعتقاد خود را کنار بگذاریم. میگه این باب اساس اندیشه ما بر این هست که بایستی برای رفع مشکلات، بایستی برای این که خب خدا از ما راضی باشه، به تعبیر آقایون بایستی به زنان پیامبر فحش داد، به یاران و صمیمیترین یاران پیامبر ناسزا و لعنت و نفرین کرد تا اینکه خدا را از خود راضی کنیم. اما زمانی که شما از ما میخواهید ما این فحشا را ندهیم، در واقع مثل این که میگویید که اعتقاد خود را کنار بگذاریم و وحدت با چنین چیزی امکان پذیر نیست. دقیقاً زمان اون رسیده آقای هاشمی که با همین صراحت حرف زده بشه. صراحت، واقعیت، حقیقت این است که این ایده و اندیشه ای را که شما از طرف مخاطبانی که چنین عقیده ای دارند به اشاره کردید، یعنی دشمنی با یاران رسول الله، دشمنی با همسران رسول الله، کینه و عقده داشتن، لعن و نفرین کردن، این عقیده اساس در واقع مذهب و دین شیعه را تشکیل می دهد. دوستان بدارند که ما در چنین مواردی همچنان که همیشه تذکر داده می شود، روی سخن ما با شیعیان صفوی هست، با عقده‌ای ها. در همین جا اجازه می خواهم که گرچه یکی دو نفر دوستانی اشاره کردند، ولی خب قبلا هم شده و ما لازم می دانیم که این را عرض بکنم و توضیح بدم. در یک ایمیل مفصلی یکی از دوستان نوشته که فرصت آن رسیده که شما علناً بگید که تمام شیعه ها خارج از دین هستند و مشرک هستند و کافر هستند و اینها در واقع یک فرقه غیر مسلمان هستند. دوست عزیز، ما هرگز چنین چیزی را نه عقیده داریم و نه میگوییم. علمای اهل سنت در طول تاریخ همواره به تکفیر عام روی نیاوردند. ما فقط کسانی را خارج از دین میدانیم که علناً
کفر بواح مرتکب بشن. اصطلاح فقهی کفر بواح یعنی کفر آشکاری که هیچ لبسی درش نباشد، هیچ ابهامی درش نباشد. و شما میفرمایید که شما این که تقسیم میکنید که بعضی از شیعیان علوی هستند و دوستدار اهل بیت هستند و به صحابه اهانت نمیکنند و بعضی دیگر چنین نیستند، این تقسیم شما نادرست است. خدمت شما عرض کنم برادر عزیز و همشهری گرامیم که خیر، اینطور نیست. شما در محیط بسته ای که زندگی میکنید، چون با کسانی که شما سر و کار دارید اینطور به شما تلقین شده یا اینطور تجربه کردید، من تجربه شما را قبول دارم، برای شما چنین است، اما برای بنده که سر و کار با همه ملتی دارم که با اونها سخن میگویم، به نظر من بخش عمده و غالب جامعه شیعه امروز این خرافات، متاسفانه خرافاتی که از طریق رسانه‌ها و سخنگویان دروغین و کاذب شیعیان صفوی به نام شیعه تلقین می‌شود و گفته می‌شود، اینها را قبول ندارن. بنده دارن می‌بینم، بینندگان دارن می‌بینن، ملت دارن می‌بینن که هر روز تعدادی الحمدلله از اون مرز گذشته و میان میگن که ما آقا اون خرافات را قبول نداریم. این دلیل چیست؟ این دلیل بر این است که واقعا افرادی یعنی بخش عمده ای از جامعه ما تحریف قرآن را قبول ندارند، همین قرآن را کلام خدا میدانند، اهانت به صحابه را قبول ندارند، اهانت به همسران رسول الله را قبول ندارند. این که امروز رسانه دست کیست، چه کسی خود را سخنگو معرفی میکند، اون مسئله جدایی است. اما در واقع جامعه ما، شما اگر بتوانید برید در همون تهران خودتون یا در مشهد یا در عراق یا در اصفهان یا در هر شهری با عموم مردم صحبت کنید، بخش اندکی را می‌بینید که به دنبال این صفوی هایی هستند که به اصطلاح میکروفون دستشون هست و خود را سخنگو معرفی میکنند. عموم جامعه را، 80-90% جامعه را، و این مبالغه نمی کنند، 80-90% جامعه روی کردشان این است که این شیعه صفوی دشمن، نه تنها دشمن اسلام که دشمن اهل بیت هم هست. بنابراین چرا ما با این روی کرد بیاییم به جامعه نگاه بکنیم؟ پس روی سخن ما در چنین مواقعی با شیعیان صفوی، شیعیان علوی، شیعیان حقیقی، شیعیان دوستدار اهل بیت، شیعیان واقعی که صحابه رسول الله را دوست می‌دارند، با اونها مشکلی ندارند، ما قطعا و یقینا میدانیم که اونها از ما دلسوزتر به اسلام هستند و انشاءالله که این مشکل کم کم حل خواهد شد. علت این که شما این مشکل را اینقدر بغرنج میبینید، واقعا هم بغرنج است، علتش این است که اینا 30 و چند سال از حداقل بعد از انقلاب اینا قدرت در اختیار داشتن، رسانه در اختیار داشتن، زندان داشتن، کریزک داشتن، ایوین داشتن، شکنجه داشتن، جرثقیل داشتن، علنا سر چهارراه اعدام میکردن. بنده خودم شاهد بودم در یکی از اعدام‌های دست جمعی که 4 نفر را در تربت جام اعدام کردند. حالا بعد بنده در پرونده اون آقا اطلاع نداشتم، ولی واقعیتش این است که سخنی که از اون در هنگام اعدام شنیدم، قسم خورد، گفت ای مردم به خدا قسم، الان که دارن مرا اعدام میکنن فقط به خاطر این است که من سنی هستم، دروغ میگویند، والله من جرمی مرتکب نشدم، پرونده من صاف است. این سخنی که بنده به گوشم شنیدم، احتمالاً سال 62 بود. پس کسانی که قدرت دارند، توانایی دارند و می توانند مردم را اعدام کنند و شخصیت هایی را دیدیم که از اهل سنت به چه طریق فجیع، با چه روش های غیر انسانی اعدام کردند، شکنجه کردند، آزردند، اینها همه در واقع نتیجه مال بیت المال است که در اختیارشان بود و چنین کرده. اما عموم مردم مطمئن باشید که با این وضعیت راضی نیستن. استاد ببینید، ببخشید، طبعا سردمداران و حکومت و دولت مردان و کسانی که در رأس حکومت همکنون قرار دارن پایبند و در واقع پیروی میکنن از این مبانی که این توصیه ها را کرده. من برای اینکه قضیه را واقعانه و بدون این که بخوایم ما شعار سر بدیم، واقعیت را بایستی گفت. خب روایت صحیح میگه اهل بیت به ما توصیه کرده که اگر خب ناسبی یا مخالف عقیدتی پشت دیوار خوابیده بود، دیوار رو سرش خراب کرد.
اگر در آب توانستید غرقش کنید، غرقش کنید. اگر توانستید به او فحش و ناسزا بگید، اکثرو من سبه و الوقیت فیهم، که در کتاب اصول کافی از معتبرترین کتب این آقایون روایت شده. خب وقتی این جزء عقیده و باور و اندیشه باشه، و آقایون میگوین اگر شما بخواید که ما اینها را کنار بگذاریم، مثل اینکه این اندیشه و باورها را کنار میگذاریم، راهکار چیست؟ راه علاج چیست در این شرایطی که خب توصیه اهل بیت آقایون میدونند، آقای مجلسی و آقای کلینی و امثال هم این را به عنوان فرمایشات اهل بیت به پیروان خود توصیه کردند که مخالفین را بکشید. یا اینکه مثلا ما میبینیم در زمان خواجه نصیرالدین طوسی و امثال هم میبینیم که چقدر کشتی میشن به جرم این که مخالفین فکری و عقیدتی هستند. راهکار چیست؟ حالا این جزء دم شده در اصول و اساس عقیده جا گرفته. راهکار آقای هاشمی همینی است که الان شما دارید انجام میدید. راهکار روشنگری است. راهکار این است که ملت ما بفهمند و هر روز این فهم خودشان را گسترش بدن. قشر نخبه، قشر دانشگاهی، قشر صاحب مطالعه، الحمدلله همه ملت ما بیدار است. و من همچنان که بارها عرض کردم که از لحاظ فرهنگی من ملت ایران را در ردیف ملت‌های پیشرفته دنیا می‌دونم. چرا؟ اهل مطالعه هستن، اهل درک هستن، اهل فهم هستن، اهل شعور هستن، گرچه امروز متاسفانه در یک زندان بزرگ زندگی می‌کنن، اما با این وجود می‌توانند بفهمند. به همین دلیل روشنگری تنها راه علاج است. روشنگری که ما می‌کنیم از سر دلسوزی، می‌گیم برادران، خواهران، آنچه به نام اسلام به شما گفته‌اند اسلام نیست. یک باند سیاسی عقده‌ای از عصر خلیفه سوم بر اصل حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنه به وسیله عبدالله ابن سبعی یهودی این هسته تشکیل شد و این هسته کم کم به دایره خودش افزود، گسترش پیدا کرد، ریشه کرد و عمیق شد و جایی رسید که در زمان ائمه مانند امام جعفر صادق، البته در زمان خود حضرت علی که مشخص است که حضرت علی بخشی از اونها را سوزند و داستان معروف است، اما در زمانی که در واقع شخصیت هایی از اهل بیت منبر علم در اختیار گرفتن و خداوند به اونها عزت داد به خاطر علمشون و شروع به روشنگری و درس و تدریس کردن مانند امام محمد باقر و به خصوص امام جعفر صادق، اینجا در واقع اون گروهی که عبدالله ابن سبا اونها را ساخته بود، اون هسته اومدن و دوربر ائمه را گرفتن. در این مراحل مختلفی طی شد، نقش اونها در شهادت حضرت عثمان، نقش اونها در شهادت حضرت علی، نقش اونها در شهادت حضرت حسین و حوادث دیگر. وقتی که تقریبا اوضاع سیاسی نسبتا آرام شد و کار علمی و فرهنگی شروع شد، اینها آمدن دوربر ائمه را گرفتن و در کلاس‌های درس اونها شروع کردن شرکت کردن و سعی کردن خودشون را به اونها نزدیک کنن. اما از اونجایی که الحمدلله علما مانند امام جعفر محمد باقر و امام جعفر صادق و زین العابدین قبل از اون شخصیت‌های علمی بودن و اون فراستشون الحمدلله خداوند به وسیله اون فراستی که داشتن اونها را کمک کرد، این منافقین نتوانستن آنگونه که می‌خواهند به نتیجه برسن. بالاخره همین که روایاتی بیش از 300 نفر از اون ملعونین را میبینیم که در کتابها وجود دارد که از زبان ائمه لعن و نفرین شده اند، این خودش از یک طرف کمکی از طرف خداوند است آقای هاشمی. و من میگم که اهل بیت، مظلومیت اهل بیت از روز اول در این بود که کسانی از مثل عبدالله ابن سبا و دوروبریهاش و ابن سلول و دوروبریهاش، کسانی تلاش کردند که اینها را کلن اسلام را به نام اینها منحرف کنند. اما خداوند از اونجایی که دعای پیامبر گرامی صلی الله علیه وسلم بود و توصیه پیامبر گرامی بود اذکر الله فی اهل بیتی، الحمدلله دیدیم که شخصیت های افرادی، راویانی، علمایی پیدا شدند که در لابلای همین کتاب های جعلی و تحریفات دروغین روایات صحیحی را به ما رسوندند. و این روایات صحیح نشان دهنده این است که مجموعه و انباشته هایی که امروز به نام اهل بیت نسبت داده می شود، اما در اونها شرک است، در اونها کفر است، در اونها لعن است، در اونها نفرین است، در اونها دروغ است، در اونها مسائل ضد دین و ضد عقل هست،
اینها در واقع از اهل بیت نیست، بلکه از همین دشمنان اهل بیت است که دور بعد اهل بیت را داشتند. پس فرمایش شما که چاره چیست؟ چاره این است که ما کار علمی، قبلا هم بنده عرض کردم، بازم خطاب میکنم به حوزه های علمیه شیعه، به علمای شیعه، به نخبگان علمی و فرهنگی شیعه، به دانشگاهیان بیدار شیعه، میگم اسلام را از دست دشمنان برهانید، اسلام را از دست دشمنان دین نجات دهید. ای علمایی که فرصت دارید که در حوزه میتوانید امروز تحقیق کنید و مراکز علمی و تحقیقی در اختیار دارید، امروز عوض چسبیدن به کتابهای ضعیف و جعلی اهل سنت و زباله‌دان‌های اهل سنت، عوض چسبیدن و ذره‌بین گذاشتن روی این روایات جعلی، بیایید مردانه تلاش کنید اصول کافی را زیر ذره‌بین قرار بدهید، بر اساس قواعد جرح و تعدیل و منطق قرآن و عقل بیایید یک مجموعه سالم از میان این روایت‌ها جدا کنید، دست مردم بدید، بگید این مذهب اهل بیت است، این مذهب امام جعفر صادق است، این مذهب امام محمد باقر است. بله استاد ببخشید، من برای اینکه بله ببخشید، برای اینکه واقع بینانه قضیه را نگاه کنیم، یک دو مطلب مطرح میشه. یک مطلب از این فرمایشات اخیر شما و اون همین که خب در بخشی که با حضرت عالی قواعد رجالی و جرح و تعدیلی را مطرح کردیم، شما تحدی کردین یا اینکه مطالبه کردین به حتی یک روایت حدیث، یک روایت و یک حدیث صحیح از رسول خدا صلی الله علیه و سلم، یک روایت و یک حدیث صحیح از اهل بیت رسول خدا صلی الله علیه و سلم که طبق قواعد رجالی باشه، با این وضعیت زیر ذره بین گذاشتن اصول کافی، آیا این درخواستی که شما میفرمایین معنا و مفهومی خواهد داشت؟ معنا و مفهومش این است که عاقلانه به نتیجه برسیم. من نمیگم که این مذهب همش دروغ است، اتفاقا همین امروز من داشتم در بحثی که در فیسبوک با یکی از این آقایون داشتم درباره جابر جوفی میگشتم دنبال مطالبی. حقیقتش از جابر جوفی روایتی دیدم که وقتی خونده میشه شما میفهمید که این روایت از اهل بیت است. اصلا تصور نمیکردم که از جابر جوفی راویش جابر جوفی باشد و چنین روایتی به دست مسلمان ها برسد. پس این نشان دهنده این است که به هر حال بخش کوچکی، درصد کوچکی از روایت ها وجود دارد که در بین این مطالب می تواند به وسیله علما، فقها، محققان زنده و خداجو، نه ریاکاران، نه دروغ پردازان، نه دشمنان، نه کسانی که دنبال دنیا هستند، نه خیر، کسانی که میخواهند فقط به خاطر خدا خود را و خانواده خود را از عذاب دوزخ نجات بدهند، میتوانند در لابلای این کتاب ها، بالاخره محقق آقای هاشمی همونطوری که ما میدونیم، همه میدونند، محقق پیشفرض برای خودش قرار نمیدهد. هر کسی، ادیسون، گالیله، همه مکتشفان و مخترعان تاریخ رو که شما نگاه بکنید، همه علمای تاریخ رو که شما نگاه بکنید، اول شروع به تحقیق میکند، با تحقیق خودش به هر نتیجه‌ای که رسید اونو به عنوان دستاورد خودش، دسترنج خودش بهش عرض می‌نهد. ما نباید بیاییم اول برای خودمون اصول باطلی را وضع کنیم که آقا لعن صحابه جزء اصول دین است. کی گفته؟ عقده بر علیه ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها و آزردن رسول الله به وسیله آزردن اهل بیتش، این جزء اصول دین است. چه کسی گفته؟ چه کسی گفته که از غیر خدا کمک خواستن جزء اصول دین است؟ چه کسی گفته که پیش امام رضا رفتن و از او حاجت طلبیدن این کار یک مسلمان است؟ یک مسلمان چنین کاری میکند؟ پس ما اول بیاییم قرآن را اساس قرار بدیم، معیار قرار بدیم، بعد از اون روایات را بر اساس قرآن بیاییم بررسی بکنیم. به هر نتیجه‌ای که رسیدیم همون اسلام است. به عنوان آخرین سوال استاد، چون وقتمون تقریبا وقت کارشناس ما حد اکثر 10 دقیقه وقت خواهیم داشت، من این مطلب رو مطرح میکنم، اون همین که میگه ببینید طبعا همین عیب و ایراد و همین اشکالی که شما بر ما میگیرین می در مورد شما ها هم، منظور اهل سنت پیامبر هم وجود داره. شما به اهل بیت رسول خدا ناسزا میگین، با اونها دشمنی دارین، این رو چگونه پاسخ میدین؟ آیا در این باره شما مطلبی دارین ارائه بفرمایید؟ این از دروغ هایش که تاکنون اتفاقا بحث ما، بحث امروز من همین بود. حالا این مقدماتی که ما عرض کردیم یه خورده طولانی شد. بحث امروز ما
در این موضوعی که در پیش گرفتیم همین بود که من میخواستم عرض بکنم که از لابلای بحث ها و روایات فراوانی که اهل سنت الحمدلله درباره اهل بیت و فضائل فراوانی که در انباری اهل بیت دارند و نقل کرده اند، وقتی آقایان این چیزها را دیدن آشفته شدند و مجبور شدند که تعریف خودشان از نسب و ناسبی را عوض کنند. اول میگفتن آقا نسب و ناسبی کسی است، ناسبی کسی است که به اهل بیت توهین بکند. بعد که دیدن که آقا اهل سنت تنها کسانی که درباره فضائل اهل بیت روایت نقل کردن اهل سنتند، آقایون هیچ گونه روایتی از اهل بیت ندارند، آقایون در فضائل اهل بیت هیچ روایتی ندارند، وقتی هیچ روایتی از اهل بیت ندارند پس مجبور شدن بیان بگن آقا اگر بگفتن ما بگیم که اهل بیت اهل سنت ناسبی هستن، خب نمیتابه. در کتاب بخاری مناقب داره، کتاب المناقب داره، در کتاب صحیح مسلم، در سنن ابو داود، در همه صحاح، در سنن، در مسانی، در معاجم میبینیم که ما اهل سنت مناقب دارن، مناقب اهل بیت، مناقب علی، مناقب فاطمه، مناقب حسن، مناقب حسین، مناقب زین العابدین، مناقب جعفر صادق. من یک زمانی در دانشگاه آقای هاشمی یک بنده خدا مقاله نوشته بود، مرا واداش که برم دنبال بیوگرافی امام جعفر صادق. در سیر اعلام النبلا رفتم دیدم که امام جعفر صادق بیش از 30 صفحه در متن و ستایش ایشون نوشته امام ذهبی. به قول اینا امام ذهبی کی؟ امام ذهبی وهابی شاگرد ابن تیمیه. 30 صفحه در سیر اعلام النبلا نوشته، در سیر اعلام النبلا 30 صفحه نوشته فقط در متن و ستایش امام جعفر صادق. پس این چرا ثابت میکند؟ این را ثابت میکند که دوستداران واقعی اهل بیت مسلمان ها هستند، اهل سنت هستند. اینهایی که به دروغ ادعا میکنند که اهل بیت دوست دارند، بفرمایند یک مطلبی درباره اهل بیت، یک روایت، یک حدیث ثابت کنند. من یک نکته را آقای هاشمی در این فرصت باقی مانده اگر اجازه بدید، یک نقل قول مهمی رو ضمن عناصری که امروز داشتم، حداقل اگر بقیه نشد بهش برسیم، اینو اجازه بدید که با هم مرور بکنیم. اگر شما کتاب شیعه و تصحیح آقای موسی موسوی رو در اختیار داشته باشید، نسخه فارسی اون را بتونید که با هم بخونیم جالب. من اجازه بدین این مطلب جعفر بن محمد صادق که فرمودین از کتب سیر اعلام النبلا الان در سیستم من از اینو بینندگان فقط ارائه بدم، برای اینکه به مناسبت البته بدون هماهنگی بود و این رو خواستیم بینندگان عزیز هم ارائه بدیم. اگر اتاق من تصویر لپتاپ رو من بنده بدین ممنون میشم. بله، در طبعا کتاب از کتب معتبر اهل سنت پیامبر هست، سیر اعلام النبلا، که بحث در واقع میتونیم بگیم که مثل بیوگرافی شخصیات و اندیشمندان و علمای اسلامی پرداخته، در واقع مثل اداره آمار میمونه ثبت احوال. جعفر ابن محمد ابن علی ابن شهید ابی عبدالله، ریحانه النبی صلی الله علیه وسلم، محبوبه الحسین ابن امیر المؤمنین ابی الحسن علی ابن ابی طالب، بعد الامام الصادق و وصف میکنه و اینکه مادرش ام فروه بنت القاسم بنت محمد ابن ابی بکر بوده که مادرش از دختران ابوبکر صدیق یعنی حضرت عایشه خاله امام جعفر صادق بوده و نقل میکنه که حضرت جعفر ابن صادق فرمود ولدنی ابوبکر صدیق مرتين و کان یغضب من الرافضه و یمقتهم اذا علم انه الى اخره. فضائل در این کتاب همونطور که استاد فرمودن میبینیم همه فضائل امام جعفر صادق در سیر اعلام نبلا جمع آوری شده و مطالب مفصل هست. حالا تا شماره ایشون، شماره تعریفی ایشون 117 بود، میریم تا 118 که نگاه کنیم صفحه 256 ایشون بودن و تا این که برسیم و میبینیم فضائل امام جعفر صادق رضی الله عنه به طور گسترده در این کتاب بیان شده و میرسه به شماره 118 همه فضائل امام جعفر صادق رضی الله عنه، موسی الکاظم که یکی دیگر از اهل بیت رسول خدا صلی الله علیه و سلم و علمای اهل سنت پیامبر امام موسی کاظم به شمار می روند. متشکرم از فرمان. خب بفرمون استاد. خب من مطلبی رو از آقای موسی موسوی نبی آیت الله بزرگ سید ابوالحسن موسوی اصفهانی می خوام نقل کنم. بله. اگر شما شیعه و تصحیح و فارسی رو، نسخه فارسی رو در اختیار داشته باشید. بله. که با هم مرور بکنیم. چشم من شما پیدا بکنید اجازه بدید من بخونم که بفرم. از وقت استفاده بکنید. بفرمایید. فکر کنم همون اوائل کتاب صفحات 12 احتمالاً باشه، من کپی کردم الان در یک فایل جداگانه دارم. بله. اگر روایاتی را که در فاصله بین قرن 4 و 5 هجری راویان شیعه در کتب خود نوشتند منصفانه مورد بررسی قرار دهیم، به این نتیجه اسفبار خواهیم رسید
که کوششی را که بعضی از راویان شیعه جهت اساعی به اسلام نموده اند همانا در سنگینی از وزن آسمان ها و زمین برتری می گیرند. و اینطور به نظر می آید که هدف آنان از نقل این گونه روایات جای دادن عقیده شیعه در قلب ها نبوده است، بلکه آنان اساعی به اسلام و همه وابستگی هایش را هدف قرار داده بودند. به هنگامی که به روایات نقل شده، من اجازه میدم تو ادامه بدم آقای هاشمی؟ بله بفرمایید ادامه بدید، من حالا انشاءالله بتونم این رو دانلود کنم. بله خب. به هنگامی که به روایات نقل شده از ائمه شیعه و همچنین ابحاث منتشر شده آنان در رابطه با خلافت مینگریم و میبینیم که چگونه همه صحابه حضرت رسول صلی الله علیه و سلم اصل رسالت و مجتمع اسلامی در رابطه با آن را زیر رگبار شتم و ناسزا میگیرند تا حقانیت علی و اهل بیتش و علو و شأن آنان را اثبات کنند. خواهیم دانست که این راویان خدا آنان را نبخشد به علی و اهل بیتش بیشتر از خلفا و صحابه اساعت ورزیده و همچنین تصویر عهد رسول بزرگوارمان و هر آن چیزی که با ایشان در ارتباط بود از اهل بیتش گرفته تا اصحاب را به زشتی تمام مشبه نمودند. و اینجاست که لرزه بر اندام می افتد و حیرت تمام وجودم را فرا می گیرد و می پرسم آیا درست نیست اگر بگوییم که این راویان و محدثین در زیر پوشش عشقشان به اهل بیت در حقیقت مسئولیت انهدام اسلام را بردوش گرفته بودند، در حالی که آنان خود را سروران اسلام و فقهای اهل بیت می خوانند، از نسبت دادن این روایات به ائمه شیعه چه منظوری داشتند؟ مقصود از نسبت دادن این روایات که با سیرت امام علی و فرزندانش و حتی عقل و فطرت سالم انسانی تناقض دارد به ائمه شیعه چه بوده است؟ و من هیچ شکی ندارم که برخی از راویان و محدثین شیعه و به دنبال آنان بعضی از فقهای مذاهب پس از اعلان غیبت کبری به صورت رسمی به این تطاول دست زده و روایاتی ساختگی را به ائمه شیعه منسوب داشتند، در حالی که از امام مهدی این گونه نقل شده بود که از امروز هر کسی که ادعای رؤیت من را بکند او را تکذیب کنید. از سیره الائمه الاثنی عشر جلد 3 صفحه 570 هاشم الحسن که در حاشیه این روایت را بهش ارجاع داده. و این چنین بود که همه درهای اتصال به امام و بررسی صحت روایات منسوب به وی و اجدادش بسته شد و زمینه را برای آنان که به شیعه و اسلام با دید سو می نگریستند آماده ساخت. پس ساختند و بافتند و قلمهایشان هر آنچه را که خواستند نوشت. برای اینکه امر را روشن کنم بگذارید نقاط را بر حروف بگذارم و در این باب از خلافت آغاز کنم تا ببینیم که آنچه آنان در حق خلفا و اصحاب حضرت صلی الله علیه و آله و سلم روایت نمودند چگونه با سیرت امام علی و اهل بیتش مغایرت داشته و استدام میکند. و پس از آن ببینیم که آن راویان و بعضی از علمای شیعه چگونه جهت اثبات رأی خود و نقض مواقف صریح امام و اهل بیتش که آنچه را که ایشان یافتند یا بافتند پنبه میکند. سیرت امام علی و ائمه بعد از وی را زیر پا گذاشتند تا به صورتی پیچیده که ظاهر زیبا و باطنی بس قبیح دارد آراء خود را بر طبق میل و هوا و هوس خود به اثبات برسانند. این بود آقای هاشمی مطلبی که من از کتاب شیعه و تشیح نقل کردم. بله این مطلب بسیار حائز اهمیت است به علت این که گوینده این مطلب و یا نویسنده این مطلب یک اهل سنت نیست، یک به قول آقایون وهابی نیست. بله این کتاب من معرفی بله این کتاب من معرفی کنم. دوستان عزیز میتونن این رو در سایت عقیده اگر تصویر لپتاپ به من بده، من عذر میخوام استاد فرماشد قطع کردم، من هر کار کردم میتونم در این وقت محدود اون رو دانلود کنم، اما متاسفانه سیستم من با مشکل مواجه شده. تصویر لپتاپ رو من بدین اتاق فرمان ممنون میشم. من عذر میخوام استاد فرماشدتون قطع شد، تصویر لپتاپ رو به من بدین. بله میتونن از جان بیننده از سایت عقیده این کتاب رو دانلود کنن، کتاب شیعه و تصحیح جدال بین شیعه و تشیع که موسی یکی از
دانشمندان شیعه که توبه کردن و تغییر مسیر دادن، که در سایت عقیده، این کتابخانه عقیده، این کتاب رو خواهند یافت. متشکرم استاد. اجازه بدید آقای هاشم من جهت توضیح عرض کنم که آقای موسی موسوی هرگز نگفته من توبه کردم یا سنی شدم. بله. بلکه ایشون میگه که شیعه و تصحیح، ایشون داره مذهب شیعه رو تصحیح میکنه. میگه من معتقد به این هستم که مذهب شیعه دچار انحرافات بزرگی شده و این انحرافات را باید تصحیح کرد. لذا در همین کتاب شیعه و تصحیح، جدال بین شیعه و تشیع، ایشون در هر بخشی یک راهکاری به عنوان تصحیح نشان میدهد. و کتاب دیگری که ایشون دارد، شیعیان جهان بیدار شوید، بله، همچنین کتاب بسیار جالبی است، کتاب ارزشمندی است برای اهل مطالعه. اینها چه نشان میدهد؟ ابوالحسن اصفهانی، آیت الله بزرگ سید ابوالحسن اصفهانی، از معاصران دوری آقای بروجردی و عهد استرا قبل از، یعنی دوران آقای خمینی تقریبا، اوایل قبل از انقلاب، شخصیت شناخته شده و جزء اساتید آقای خمینی هم احتمالاً هست و همچنین آقای برقعی، ایشون شخصیت شناخته شده ای هست و نوه ایشون این آقای دکتر موسی موسوی، ایشون هم خودش حجت الاسلام و درجه اجتهاد داره به قول تعریفی که از خودش کرده، معرفی که خود در پشت کتاباش نوشته شده، اگر فرصتی میشد که نشون میده میدادیم. آقای موسی موسوی شخصیت کوچکی نیست. بله. و در حال چون که متاسفانه رسانه‌ای در اختیار نداشت و فرصتی نداشت، از کشور خارج شد و چندان نتوانست فعالیت بکند. احتمالاً چند سال پیش فوت کرده، من اثری از ایشون نتونستم به دست بیارم. اگر دوستانی که با ایشون اگر احیانا کسی آشنایی نزدیک داشته باشه یا بیوگرافی نزدیکتری از ایشون بتونه به دست بده، یا افرادی رو که ایشون رو میشناسن از شاگردان ایشون، اگر کسانی در اختیار باشن، در دسترس باشن، ما خوشحال میشیم با شبکه کلمه تماس بگیرن تا اینکه بتونیم درباره ایشون بیشتر بدانیم. بله استاد، من یک مطلب به ذهنم رسید و در پایان برنامه هستیم، و اون هم این که بر صورت ذهن هر کسی به خودش مشغول میکنه. ما همه مسلمانان یک پیکر بودیم، یک گروه بودیم، یک پیرو یک فرد بودیم، و اون هم رسول خدا صلی الله علیه و سلم. جای سوال و ابهام خیلی شدیدی مطرح میشه، و اون هم این که چه چیزی سبب شد این فکر در برخی از امت اسلامی مبتلا به این فکر شدن، مبتلا به این ناسزاگویی شدن. حالا کاش ناسزا را فقط مباح می دونستن، بلکه از اجل عبادات به شمار میارن، بلکه فحش دادن به زنان پیامبر را از برترین عبادات به شمار میارن، بلکه دروغ گفتن علیه مخالف را از عبادات به شمار میارن، و واجب هست، توصیه شده به این که علیه مخالفیندون دروغ بگین، علیه مخالفیندون به اونها فحش بدین. چی چیزی سبب شد در یک کلام این ویروس سرطانی در پیکر اسلام سر در آورد و این پیروانی الان برای خودش داره؟ حداقل ما اگر حالا 1-2% هم به عنوان پیروان خالص و پایبندی به این فکر ناسزاگویی و فحش ناسزا، این رو حداقل 1% هم بخوایم مطرح کنیم، بازم خودش در کل زیاد میشه. علت و انگیزه این که این ویروس سرطانی به وجود آمد رو در چه چیزی میدونید؟ آخر بخش کارشناس هم هستیم. توته علتش این بود که ابن سبا وقتی که همه راهکارها برای شکست دادن اسلام با شکست مواجه شد، وقتی که مشرکان در مکه، یهود و منافقان در مدینه، مسیحیان در غرب و مجوسیان در کشور خودمون در برابر اسلام عاجز ماندن و نتوانستن کاری انجام بدهند، اونها دشمنان در مجموع به این نتیجه رسیدن که باید ضربه‌ای به اسلام وارد کنن که همیشه ادامه داشته باشد و نابکار باشد. ویروسی را وارد بدنه امت اسلامی کردن، مذهب سبایی را، دین سب، عبدالله ابن سبا را، که این ویروس متاسفانه بخش عمده ای از وقت و توانایی و فکر و سلامت امت را دیدیم که اشغال کرد. و ما به توفیق الله، اگر فرصتی باشد و خداوند توفیق بدهد، ما حتما درباره ابن سبا به طور مفصل تر از بحث‌های قبلا هم شده. بله استاد، ببخشید من عذر میخوام، من فرمان شما را قبول دارم، این توطئه بود. اما خب توطئه، ببینید استاد، من به عنوان مثال این رو، یک ماده زهر رو به من میدن، در این لیوان میذارن، بعد من نمیدونم که در این زهر هست، اون رو میخورم. یا این که خیر، برعکسش به من میگن این زهره،
یا میبینم که زهره. طبعا من انسان عاقلی که باشم، انسان حتی حیوانات هم خودشون بلدن میدونن زمانی که یه چیزی آزاردهنده است ازش دوری میگیرن، نیازی به عقلم حتی نیست. سوال اینجا مطرح میشه و اونم این که توطئه زمانی توطئه خواهد بود که این ناسزا و فحش و لعنت نباشه، یک روش یک لباس دیگری داشته باشه. خیلی ساده، من مثال خیلی ساده میزنم. امروز کودک 3-4 ساله بهش مثلا بدش میاد یه فحش، یه ناسزا، یه کلمه رکیک، یه کلمه زننده، یه کلمه چندشاور بگه، به نحوی دور بر خودش نگاه میکنه، یا موقعی که عصبانی شد چون عقلش یاریش نمیده، وقت عصبانی شد ناسزا میگه. اما یک انسان گنده، یک انسان آیت الله، یک انسان دکتر، یک انسان پزشک، یک انسان مهندس، یک انسان چی بگم، در رده بالای علمی باشه، وقتی میبینیم فحشایی که بچه 2-3 ساله نمیتونی بده، به زنان پیامبر فحش میده، به صمیمترین یاران پیامبر فحش میده، خب نمیشه گفت این توطئه است که این بنده خدا عقل، اگر مثلا موجود فاقد العقلی بود این تصور درست بود. خب اما انسان صاحب عقلی است، مدارک بالای علمی هم داره، اما فحشایی میده که کودک 2-3 ساله شرمش میاد. آیا ممکن هست این رو هم من باب توطئه حساب کنیم؟ من اجازه بدید آقای هاشمی چند تا مثال ساده از داخل جامعه عرض کنم که بینندگانم بهش توجه کنند. ببینید شما، آیا امروز سیستم های حمایتی و حراستی که در دنیا وجود دارد از نظر علمی و نظری آیا فرصتی باقی میگذارد برای دزدی؟ خیر. به نظر شما اگر کسی تئوری بخواد فکر بکنه، تو بانک ها همش دوربین نصب است، همش دزدگیر نصب است، نمیدونم تمام اسباب و امکانات وجود دارد، اما با این وجود افرادی خیلی حرفه‌ای میبینید که شما دست به دزدی میزنن، دزدی های خیلی بزرگ، دزدی های خیلی کلان، و بالاخره جانشون رو میذارن. چرا؟ چون در اون جبسازی که برای اون فرد انجام میشه، حالا چه خودش صاحب اون فکر باشه و چه اجاره شده باشه، استخدام شده باشه، به نتیجه میرسه که به هر حال ارزش این را داره که انسان ریسک بکنه و بره دنبال این کار، گرچه در نهایت نتیجه ای نداره، یعنی چون در نهایت دستگیر میشه، اعدام میشه، زندانی میشه و مشکلات دیگر. مثال دیگر، شما در شکلگیری گروه های جنایی در جهان اگر دقت کنید، رمان های پلیسی را کسانی که خوندن و علاقمند بهش هستند میدونن که چه عرض میکنن، شکلگیری یک گروه جنایی، یک باند خرابکار، خود به خود اگر کسی فکر بکند خودکشی است. چرا؟ چون یک باند جنایتکار وقتی دست به این کار میزند خودش میداند با کی طرف است، با یک پلیس قدرتمند، با یک کشور قدرتمند، با نظام کاملا کنترل، نظامی که میتواند کنترل بکند، میتواند ردیابی بکند، میتواند بررسی بکند، شناسایی بکند. با این وجود شما میبینید تعدادی میرن و این کار رو انجام میدن. در شکل گیری گروه های فرقه های مذهبی در داخل اسلام و خارج اسلام، در داخل اسلام مثلا شما ببینید قادیانیت رو، در داخل دایره اسلام که اسمشون مسلمان است، شما ببینید همین علوی های شام رو، آقای بشار اسد و دار و دستش، ببینید نصیری ها رو، ببینید درزی ها رو، ببینید نمیدونم بهایی ها رو، ببینید بقیه رو، همه اینها به حالت عادی شما در بین اینها اگر نگاه بکنید، بررسی بکنید، هم دکتر وجود دارد، هم مهندس وجود دارد، هم تحصیل کرده وجود دارد. بیاییم عقب‌تر، در چین کمونیست، اصلا در بلوک شرق به اصطلاح سابق کمونیست، بلوک کمونیستی از لحاظ فکری که تقسیم شده بود، چین و روسیه و یوگسلاوی و کوبا و اینا رو شما ببینید، در بین اینها آیا دانشمندای اصلی نیستند؟ آیا پزشکان نیستند؟ آیا مهندسان نیستند؟ آیا تحصیل کرده ها نیستند؟ در ژاپن بت پرستان، بوذی ها، در کره، در سنگاپور، در بین اینها مگر تحصیل کرده نیستند؟ دانشمند نیستند؟ مخترعان و مکتشفان و سازندگان نوکیا و نمیدونم سونی و مارک های مشهور مگر نیستند؟ در هند، کشور آلت پرستی که به حضور میخوام حتی آلهی تناسل انسان رو بعضی ها پرستش میکنن، گاو رو پرستش میکنن، پهن گاو رو پرستش میکنن، نمیدونم انواع و اقسام به اصطلاح گندی ها. آیا در این کشور همه میدونن که امروز هند میرود که در طی چندین سال بسیار کم تبدیل بشود به یک ابرقدرت
تکنولوژی در جهان و اقتصادی در جهان. مهندسان هندی هنوز فارغ التحصیل نشدن، قراردادشون در اروپا بسته میشه. چرا؟ چون تولید دارن. منظورم این است که در بین این همه تحصیل کرده چرا این افکار انحرافی وجود دارد؟ چرا در بین ژاپنی بت پرستی وجود دارد؟ چرا در بین نمیدونم هندوها این افکار وجود دارد؟ علتش رو میخوام بیایم برمیگردیم به محور اصلی جامعه شناسی و روانشناسی. علت اصلیش خلأ هست آقای هاشمی، خلأ فکری، خلأ معنوی. وقتی که مثلا یک مثال ساده تر از در جهان تربیتی علمای به اصطلاح مربیانی که با جوانان سر و کار دارن و تربیت میکنن میگن که جوان اگر از دایره به اصطلاح خانواده پرد شد، از دایره دانشگاه جامعه پرد شد، این خود به خود تبدیل میشه به یک آلتی، به یک وسیله‌ای برای تبدیل شدن به یک باند. به همین دلیل محور و گردونه سلامت در جامعه چی است؟ خانواده، مدرسه، محیط علمی، محیط دانشگاهی، محیط خانوادگی و همچنین. بنابراین چون که چه شد که ابن سبا موفق شد یک هسته ای را تشکیل دهد، در این بخش از تاریخ را من توصیه میکنم آقای هاشمی، چون بینندگان ما بخش عمده‌شون با تاریخ سر و کار دارن و علاقمند هستن. یک کتابی که حالا کتاب دوم متأسفانه ترجمه نشده، ولی کتابی که ترجمه شده به فارسی که بسیار بنده به این کتاب علاقمند هستم، البته کتابای دکتر سلاوی حرف اول رو میزنه بدون شک، من قبول دارم از لحاظ آکادمی کتابای دکتر محمد سلاوی کلا مجموعه کتابایشون واقعا در این تاریخ اسلام حرف اول رو میزنه. اما کتابی دارد آقای دکتر صلاح عبدالفتاح الخالدی، در ایران ترجمه شده به فارسی و نشر احسان به نظرم چاپ کرده. این کتاب تاریخ خلفای راشدین، اسم فارسیش الان دقیقاً یادم نیست. این کتاب آقای هاشمی بسیار جالب نوشته شده، بسیار از خلفای راشدین از ولادت تا استشهاد، فکر کنم اسم عربیش اینطوری، مفهومش اینطوری. بله. این کتاب میاد اون بخشی از دوران ابن سبا را که شکل گرفت، در واقع علیه حضرت عثمان چگونه شکل گرفت. 5 سال اول حضرت عثمان هیچ مشکلی وجود نداشت برایش. 5 سال دوم ابن سبا اومد، افرادی که عقده‌ای‌ها را یا موتورین را بنده قبلا هم عرض کرده بودم، کسانی که عقده‌ای بودند، عقده گرفته بودند، اینها را ابن سبا توانست به دور خودش جمع بکنه، علی خلیفه تحریک بکنه، آقا چرا باید شما را شلاق بزنه، چرا باید شما را حد بزنه. از لحاظ جامعه شناسی و روانشناسی در واقع رفت سراغ افرادی که به نوعی ضعیف بودند، به نوعی ضعف داشتند، به نوعی عقده داشتند، اینها را کم کم توانست تحریک بکنه. تومار می نوشت، می برد مثلا شام خونده می شد، عراق خونده می شد، این طرف اون طرف مصر خونده می شد، کم کم توانست هسته ای را تشکیل دهد، یک نیروی متحرک و قدرتمندی را نوعا که بتواند از مصر و شام و سوریه و عراق و اینا بیان به طرف مدینه و برای کشتن خلیفه دلیل موجه داشته باشه. این هسته کم کم رشد کرد، کم کم باورهای اعتقادی بهشون تزریق شد و توانستن که در به مرور زمان تبدیل بشن به یک هسته عقده‌ای که این اصل پرسش اصلی شما آقای هاشمی، نکته اصلی که میخوام عرض بکنم، اینها در واقع اسباب لعن صحابه و خلفای راشدین را در واقع از اینجا اینا شروع کردن. آقا کسی که شلاق بزنه چطور میشه؟ اسلام عدالت داره، اسلام برای رحمت اومده، چرا شلاق بزنه؟ نمیدونم. کم کم اینها آمدن و عقاید به اصطلاح باورهای اعتقادی رو هم شامل کردن و اسباب دیگر، مثلا کسب خلافت و مسئله نمیدونم و فدک و مسئله کشتن حضرت زهرا و شهادت حضرت زهرا که درست کردن افسانه‌های مختلف، همه این افسانه‌ها بر روح و روان این افراد تأثیر گذاشت و در نتیجه این افراد به این نتیجه رسیدن که متاسفانه گویا این شخصیت‌ها باید لعن بشوند، باید نفرین بشوند، اینها ظالم هستند، اینها ستمگر هستند و پیامبر مظلوم است، صحابه اهل بیت مظلوم هستند و برای دفاع از مظلومین باید بپاشید. این خلاصه فکر می‌کنم توارسه باشم مفهومش رو، مفهوم خودم و هدف خودم رو برسونم. ممنونم استاد عبدالله حیدری، مدیر مرکز مطالعات اندیشه و گفتگو. وقت کارشناس به پایان رسید، تماس‌های بینندگان رو خواهیم شنید، باز خواهیم گشت و فرمایشات شما را گوش خواهیم داد. در مورد کتاب خلفای راشدین از خلافت تا شهادت، دکتر صلاح عبدالفتاح خالدی که مترجم مشهور، استاد عبدالعزیز سلیمی ترجمه این کتاب رو زحمت کشیدن، جهت دریافت نسخه ورد و پی دی اف این کتاب با ایمیل book@kalame.tv مکاتبه بفرمایید و همچنین به سایت عقیده مراجعه بفرمایید، این کتاب رو مطالعه بفرمایید. میام برنامه کوتاه، بعد از اون با شما ازان برنامه رو دنبال خواهیم کرد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. به نیکی کاملی که جویای آنید و مورد پسند خداست دست نمی‌یابید مگر آنکه از آنچه دوست می‌دارید در راه خدا ببخشید و هر چرا ببخشید کم یا زیاد بی ارزش یا با ارزش خدا بر آن آگاه است. قابل توجه بینندگان فهیم شبکه جهانی کلمه، لازم به ذکر است که این شبکه هیچ گونه مسئولیتی در قبال تماس‌های بینندگان به عهده نخواهد داشت. مجدد خدمت شما عزیزان بیننده، در خدمت شما هستیم با برنامه دفاع از اهل بیت رسول خدا صلی الله علیه و سلم در مقابل شیادانی که به نام اهل بیت رسول خدا نان می‌خورند و به نام اهل بیت رسول خدا صلی الله علیه و سلم فحش و ناسزا را به عنوان عبادت در بین مردم مطرح کردند و مردم به مردم توصیه می‌کنند جهت تقرب الی الله و کسب اعلی علیین در بهشت بایستی فحش داد به زنان پیامبر، بایستی لعنت فرستاد به صمیمیترین یاران پیامبر. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه مطلب زیبایی در کتاب خودش می‌فرماید اگر از یهودیان بپرسید، از پیروان حضرت موسی بپرسید، برترین و بهترین و نیکوکارترین انسان ها در آیین و مبانی شما و در کیش و دین شما چه کسانی هستند، خواهند گفت که یاران حضرت موسی و زنان حضرت موسی. اگر از مسیحیان بپرسید نیز همین پاسخ را خواهند داد، اما اگر از صفویان بپرسید بدترین، شرورترین، فاسقترین، منافقترین، کافرترین افراد در دین و کیش و آیین شما چه کسانی هستند، خواهند گفت که زنان پیامبر و صمیمیترین یاران پیامبر از منافقترین و شرورترین انسانهای این دین و العیاذ بالله به شمار می روند. به کدام عقل، به کدام شعور، به کدام باور این ایده در بین، این اعتقاد این گونه ریشه انداخت و این گونه سایه انداخت بر فکر برخی هایی که مدارک دکترا و چه بسا پروفسوری به ادعای خودشون دارن، آیت الله هستن و این اعتقاد رو باور دارن؟ از کجا این فحش دادن شد عبادت، دروغ گفتن شد حسنات، لعنت فرستادن شد نیکی ها و الی آخرهی؟ واقعا ما تا چه اندازه عقل خود را به دست شیطان داده ایم؟ شیطان هر بازی که خواست با اندیشه های ما انجام بدهد.
و ما را انسانهای ناسزا گویی بار بیاورد. آیا این پیام اسلام هست؟ یا این پیام قرآنی که توصیه کرده ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم؟ این کتاب مقدس گفته ناسزا نگویید بونهایی که بت پرستند، اما آقایون میگن ناسزا بگویید به زنان پیامبر. حضرت علی میفرماید من بدم میاد شما ناسزاگو باشید، اما آقایون میگوین اگر ناسزاگو نباشید جزء اهل بیت نیستید. آیا این فکر اهل بیت هست؟ همه میدانیم این فکر اهل بیت مدعیانی به تعبیر خودشون برای این که بخوان دکانی باز کرده باشن به نام ملا باقر مجلسی و کلینی و صدوق و نعمت الله جزائری این شعار را سر دادند و از این تقریبا میتونیم از قرن سوم و چهارم هجری به نحوی این مکتب سیاسی پایریزی شد، کتابهایی تدوین شد و شعار سر می دادن و ابتدای امر به طور مخفیانه برای خود یارگیری می کردن تا این که اسماعیل صفوی وحشی به قدرت رسید و مخالفین را همه سرکوب کرد. ایرانی که کشور 100% اهل سنت یا 98% اهل سنت بود رو با خاک خون یکسان کرد و همه را از دم تیغ گذراند، برای اینکه می خواست در مقابل ترکان عثمانی یک قدرت سیاسی داشته باشد. چاره‌ای نبود مگر اینکه روحانیون عرب زبان جبل آمولی رو به کار گرفت و بر ایران ما مسلط کرد، روحانیونی که فارسی بلد نبودند و در ایران هم جایی و محلی از اعراب نداشتند، اونها را در ایران آورد و اونهایی که تشنه خون مخالفین خود بودند متاسفانه این خون را به راه انداختند و ایران ما را مبدل کردن به یک غده سرطانی که فقط شرارت را به جهان متاسفانه منتشر می کند و منطقه را متاسفانه امروز شاهد اون هستیم که منطقه را درگیر یک جنگ روحی و روانی و غیره کرده است که ما قبل از این آقایون شاهد چنین درگیری هایی نبودیم متاسفانه. نفرت و ناسزاگویی و بدگویی و الی آخری و همه و همه هم با ترفندی بسیار ماهرانه و اون هم تقریب مذاهب وحدت امت اسلامی فقط در حد شعار، اما در پشت پرده چه کارهایی که نکردن. از امکنون صدای شما از جان را خواهیم شنید. اولین بیننده سلام بر شما، بفرمایید. الو، سیدزاده از ایران سلام بر شما. جناب آقای سیدزاده بفرمایید. سلام علیکم. سلام و رحمت الله آقای سیدزاده. خوب هستی آقای هاشمی؟ ممنونم جناب سیدزاده. ما دو سه ماه از آخر بالاخره امروز راخ کردیم، اصلا راخ نمیشده، اینقدر زنگ زدیم. من عذر میخوام، بفرمایین. خواهش میکنم شما. الو، بفرمایین جناب آقای سیدزاده، بفرمایین. من یک سوال داشتم، ببخشید. بفرمایین. گفتم این از صلات و خیر و منن و در آذان کی اضافه کرد شروع؟ از صلات و خیر و منن نوم، چشم. بله، چون که این شبکه ولایت هم درستی روز پیش یک بار نگاه کردیم، یکی زنگ زده بود اهل سنت بود، این گفت شما چرا هیچی رو اضافه کردید؟ مثلا سوالتون واضحه، چشم، انشاءالله مطرح خواهم کرد. سوال بعدی اینا، بعد گفت که اینا شما عمر گفت بلد نبود نماز بخونه، مؤذن آذان میداد، رفتیم عمر خوابیده بود، این را بلند کنه، من گفته چرا ما را از خواب بلندیم؟ بعد میگو این برای گفت صلات و خیر و مننه و این را میگو عمر اضافه کرد آزان. سوالتون واضحه، چشم، مطرح خواهم کرد، استاد پاسو خواهد نام. خلاصه ما شما را خیلی دوست داریم، واقعا شبکه درست داریم و خیلی خیلی خوشحالیم. ممنونم جناب آقای سیدزاده، اجازه بدید صدای دیگر بینندگان رو بشنویم. خدایا نگهدارتون، لطف دارین، خدا شما رو حفظ کنه. بیننده بعدی سلام بر شما، بفرمایید. جناب آقای مرادی از ایران سلام بر شما، بفرمایید. جناب آقای مرادی سلام بر شما. سلام، خسته نباشید. ممنونم، شما هم خسته نباشید. سلام، خسته نباشید. خوب هستید؟ سلام، شما هم خسته نباشید. ممنونم. بفرمایید. من یه سوال داشتم از شما، چندین بارم زنگ زدم ولی جوابی نگرفتم. بفرمایید. سوال چندین بارم زنگ زدم. سوال من اینه که شبکه شما چرا فقط کارش شبکه ما
کار فقط اینه فتنه انگیزی بین شیعه و سنی، آیا شما اینو قبول دارید یا نه؟ مثلا به عنوان مثال کدوم مورد فتنه انگیزی به شمار میره؟ جناب آقای مرادی همش دارید مثلا چیزایی که ایران روش حساسه شما دارید اونا، مثلا شما مثال بزنید، همش داره از بدی های ایران میگه، بدی های سوریه میگه، شما میتونید با مثلا این که میگیم در ایران مثلا مرغ گیرونه، این فتنه انگیزی به شمار میره؟ شما میتونید نگاه کنید، میتونید نوک پیکانتون طرف اسرائیل بگیرید، نوک پیکانتون طرف آمریکا بگیرید. جناب آقای مرادی، جناب آقای مرادی تا کی میخوایم سر خود را زیر شن کنیم؟ من سوالم اینجاست فتنه انگیزی که شما فرمودین میتونید یک مورد کافی است از فتنه انگیزی ما را بیان بفرمایید؟ مثلا نگاه کن یکی از آخوندهایی هست که میاره داخل نمیدونم، حالا اسمشو نمیدونم، این آخونده حالا ممکن یه حرفی زده باشه، حالا بدم گفته باشه، شبکه شما 24 ساعت نشون میده، نمیدونم سخنان آقای خاتمی نشون میده، یعنی جناب آقای مرادی ببخشید از وقت معمول به آقای مرادی بیشتر داده بشه. جناب آقای مرادی، برای اینکه آقای مرادی یعنی میفرمایین مثلا زمانی که آیت الله خمینی فحش به زنان پیامبر میده ما دیگه چیزی نگیم، ساکت باشیم؟ آیت الله خمینی خامنه‌ای به زنان پیغمبر فحش میده؟ چشم آقای مرادی، از وقت معمول بیشتر داده بشه. جناب آقای مرادی، من این رو به شما نشان خواهم داد و با هم دیگر میبینیم که آیت الله خمینی، ما چند بار فعلا گفتیم ما نشون میدیم و نشون ندادید، نشون ندادیم، ندیدین. الان با هم دیگه تشریف داشته باشین، اتاق خوان تصویر لپتاپ رو ما بدین. آقای مرادی کتاب الان آقای خدمتی قرار بود ببینید، خب آقای مرادی نشون بده، بعد نشون نداد. چشم آقای مرادی، الان تصویر کتاب، تصویر مونیتور رو میبینید؟ آقای مرادی، جناب آقای مرادی، بله بله، خب تصویر مونیتور رو میبینید؟ آقای مرادی، تصویر مونیتور، تصویر تلویزیون رو میبینید؟ بله دیگه، بله. خب این چی نوشته؟ اینو شما بخونید برای من. جناب آقای مرادی، اصلا من اینا رو قبول ندارم. شما برای خب چی نه؟ آقای مرادی، آقای مرادی، این من براتون میخونم، کتاب طهاره آیت الله خمینی از سید خمینی جلد 3 صفحه 337 نوشته، من براتون میخونم، نوشته اولش میاره و میگه که کسانی که با حضرت علی مخالفت کردن مانند عایشه، زبیر، طلحه، معاویه، این افراد و این کانو اخبث من الکلاب و الخنازیر. حضرت عایشه نسبت به حضرت عایشه زنان پیامبر رو نسبت کلاب و خنازیر میده. این رو چیکار الان چی میفرمایین؟ آیت الله خمینی در کتاب خودش این رو در ملای عام میذاره، خوندن این کتاب ها و این فحش های آیت الله خمینی میشه فتنه انگیزی؟ جناب آقای مرادی، بله دیگه، مثلا چی میگه؟ یعنی آیت الله خمینی هر چی دوست داشت، یعنی چی؟ آیت الله خمینی بخواد فحش بده ما چیزی نگیم، چون اگر ما آیت الله خمینی برای حفظ وحدت فحش به زنان پیامبر داده، ولی ما بخوایم این فحش های آیت الله خمینی را بخوانیم، در واقع فتنه انگیزی کردیم. این درسته به نظر شما؟ میگم چرا شبکه شما باید از اینا دفاع کنه؟ چرا از زنان پیامبر خود دفاع نکنیم؟ نه شما برید از نگاه کن، وقتی آمریکا متشکرم جناب آقای مرادی، خدایا رو نگهدارتون، موفق باشین. متاسفانه اگر در عقل انسان جای عقل بتونه باشه نمیشه هیچ کاریش کرد. تعصب از سنگ سیاه هم بدتر است، میخ هم بهش نمیره، میخ میشکونه. این تعصب از جناب آقای مرادی. آقای خمینی هر چه دوست داشته نثار زنان پیامبر، نثار صمیمترین یاران پیامبر، که یهودیان هم به یاران پیامبرشون اینو نگفتن، مسیحیان هم به یاران حضرت عیسی نگفتن، و این رکیک ترین فحش ها به ناموس و شرف و رخت خواب رسول خدا تقدیم کرد،
هیچ آب از آب نباید تکون بخوره، این حقه و ایشون جزء حقوق بدیهی آیت الله خمینی است که فحش به زنان پیامبر و رخت خواب پیامبر و به ناموس شرف و آبرو و حیثیت پیامبر بده. اما من اگر بخوام این کتاب ایشون که برای همه نوشته بخونم میشه فتنه انگیزی. من نمیدونم اسمش را چی بگذاریم، شاید مثل همون که ترجمه سوریه بحرین شد. خب کارش هم نمیشه کرد. بیننده بعدی سلام بر شما، بفرمایید. آقا عبدالله از بلوچستان سلام بر شما. آقا عبدالله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و رحمت الله و برکاته. بس سلام، عرض سلام و تبریکم خدمت شما استاد خیدری. ممنون. علیکم السلام و رحمت الله. ممنونم. من میخواستم در جواب آقای مراتی بگم فتنه انگیزی کسانی میکنن که ادعای وحدت میکنن و خلاف وحدت، یعنی اجازه نماز خوندن به مسلمانای اهل سنت در تهران داده نمی شود. در زابل مدرسه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، یعنی قرآن هایش و کتاب هایش زیر خاکا داخل فاضلاب هم داشته می شوند. اینا دارن فتنه انگیزی می کنند، این هایی که یعنی تبعیض قائل می شوند برای اهل سنت ایران در دانشگاه ها و در جاهای دیگه و در ادارات، یعنی اهل سنت در ایران اجازه نداره اون اسمی را که خودش دوست داره برای فرزند خودش بذاره. این میگن فتنه انگیزی، کسانی که تبعیض قائلن بر علیه اهل سنت در ایران. و من میخواستم این چیزی به برادران اهل سنتی گفتگوی داشته، برادران اهل تشیع گفتگوی داشته باشن اگر اجازه من بدید. بفرمایید. آیا میدانید که اصحاب رسول صلی الله علیه وسلم چه کسانی بودند؟ آیا آنان کسانی بودند که بعد از رسول خدا صلی الله علیه وسلم با فراموشی سپردن امر فرستاده خدا حق را به اقدار نسپردند، راه ارتداد را در پیش گرفتند و سرانجامی جز آتش و عذاب پروردگار نداشتند؟ آیا آنان کسانی بودند که اظهار حب کردند اما خیانت پیشگانی بیش نبودن؟ راستی دیدگاه قرآن در مورد اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم مهاجرین و انصار چگونه است؟ آیا اگر خداوند متعال در مورد آنها داوری نماید همگی با قلبی خاطر این داوری را خواهیم پذیرفت؟ علیس الله و احکم الحاکمین. آیا خداوند نیکوترین داوران نیست؟ آیا میدانی که خداوند در مورد چه کسانی این گونه می فرماید؟ رضی الله عنهم و رضو عنهم و اعد لهم جنات تجری تحتها الانهار خالدین فیها ابدا ذلك الفوز العظیم. آیا میدانید خداوند متعال آنانی را که در این آیه مدح می کند در ابتدا آیه نام برده است، و السابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی الله عنهم و رضو عنهم، از این آیه واقعاً که استدلال منطقی میتوان کرد؟ آیا با تمام صداقت و بدون احتیاج به هیچ تفسیری بیان نمی کند که خداوند از اصحاب رسول صلی الله علیه وسلم و آنانی که به خوبی دنبال روی اصحاب بودن راضی و خوشنود شده است؟ متشکرم جناب آقای عبدالله از بلوچستان، خدا نگهدارتون. بیننده بعدی سلام بر شما. آقا فرهاد از قزوین سلام بر شما. آقا فرهاد سلام عرض می کنم خدمت استادان حقیقی مسلمانان. سلام و رحمت الله. آقا فرهاد و دوستداران حقیقی اهل بیت. ممنون آقا فرهاد. استاد هاشمی مجری توانا و با شخصیت. ممنون. ممنونم. و کارشناس بزرگوار برنامه بت شکن زمان، خرافات شکن زمان، استاد بزرگوار استاد ایدری. ممنون. و تمام کارمندان شبکه مبارکه کلمه که واقعا شبانه روز زحمت میکشید برای ما شیعیان حقیقی که حق رو از باطل تشخیص بدیم و برای آخرت خودمون راه درست رو انتخاب کنیم. خدا را شکر الحمدلله. استاد هاشمی داخل پرانتز من به شما و تمام استادان و بخصوص شکن زمان استاد ایدری میخوام بگم شما همه شیعیان رو با هم نگید، همون خود استاد ایدری هم گفتن، چون واقعا ما شیعیان واقعا مظلوم واقع شدیم، زیرا این 500 ساله این آخوندهای تشیع صفوی از همون خردسالی از همون بچگی دروغ و خرافات رو در مغز ما فرو کردن و این دروغ ها
متاسفانه تبدیل به باور شده برای ما و الحمدلله به شکر برنامه‌های شما برادران اهل تسنن، شیعیان حقیقی هم از خواب غفلت بیدار شده اند و الان می‌بینیم که دسته دسته گروه گروه دارند راه حق رو از باطل تشخیص میدن و میفهمیم دوستان حقیقی اهل بیت چه کسانی هستند، مسلمانان واقعی چه کسانی هستند. و اگه لطف کنید 2 دقیقه بیشتر به من وقت بدید ممنون میشم. ان شاء الله حتما بفرمایید. وقتمون آفرات خیلی محدوده ولی بفرمایید. میدونم ولی فقط متنم تموم بشه ممنون میشم. ان شاء الله ان شاء الله که ناتمونه. استاد هاشمی، من به عنوان یک شیعه هدایت شده که عمری در منجلاب تشیع صفوی بودم اعتراف میکنم که فتنه، تفرقه، کینه، خشونت، تحریف، تزویر و ترور و دروغ، همه این صفات ها را در مذهب تشیع صفوی میبینیم. متاسفم. مذهبی که دم از مسلمان بودن و دوستی اهل بیت میزند ولی ناموس پیامبرش را زیر سوال میبرد. تمام یاران و صحابه‌ای که خداوند از آنها راضی و مژده بهشت به آنها داده، این مذهب ساختگی آنها را کافر و لعن و نفرین میکنند. من به عنوان یک شیعه هدایت شده تعجب میکنم این چه مسلمانیتی است که نزدیکترین یاران و صحابه پیامبر و ناموس پیامبر را زیر سوال میبریم، یا به امثال من گفته میشد و گفته میشود که برو در کردستان میلیون ها دلار خرج کن و تفرقه بین کردها، بلوچها، عربها، آذریها بیاندازید و هر جنایتی که میخواهید انجام بدهید، زیرا حتی ناموس آنها برای شیعیان حلال میباشد. این چه وحدتی است که خدایا که برادران اهل تسنن نتوانند اسم مادر مؤمنان را بر دخترانشان و اسم نزدیکترین یاران و صحابه پیامبر را که حضرت علی علیه السلام اسم اولاد خود را ابوبکر، عمر و عثمان گذاشته بود که در دشت کربلا با برادرشان حضرت حسین به شهادت رسیدند. نفرین و لعنت خدا بر کسانی که دین خدا را تحریف و جعل می کنند. آقای خمینی که دم از وحدت می زد چرا در کتابش به حضرت عایشه‌ای که خداوند در قرآن او را پاک دامن و مادر تمام مؤمنان می نامند، همین خمینی او را از خوک پستر هم می نامند و تمام یاران و صحابه پیامبر را لعن و نفرین می کند؟ و مذهبی که به یاران پیامبر و ناموس پیامبر را زیر سوال می برند مذهب اسلامی نیست، مذهب یهودی ها و دشمنان مسلمانان هستند. من فرهاد قزوینی به عنوان یک شیعه‌ای که فقط 1 سال است هدایت شده ام اعلام میکنم مذهبی که به پیامبر، ناموس پیامبر و یاران و صحابه پیامبر و اهل بیت پیامبر لعن و توهین میکند مذهب نیست، یک نوع حقه بازی است، یک نوع دلغچ بازی است، یک نوع شعبده بازی است، یک نوع روزخانی است و یک نوع دشمنی با دین اسلام، دشمنی با پیامبر خدا و دشمنی با خود خداست. و سلام. ممنونم از این برنامه های زیبای شما استاد هاشمی. واقعا شما دارید ما شیعیان حقیقی را از خواب غفلت بیدار می کنید و روز به روز دست دست گروه گروه از این تشیع صفوی دست می کشند. و ممنونم آقا فرهاد، خدایا نگهدارتون. اجازه بدید صدای دیگر بینندگان رو هم بشنویم. بیننده بعدی 5 دقیقه فقط تماس رو بس. خب آخرین تماس لطفاً بدید، وقتمون محدوده. آقای یعقوب از ایران، سلام بر شما آقای یعقوب. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید آقای یعقوب. راستی بخواستم یک مختصر در مورد آیه تفسیر توضیح بدم. بفرمایید. از منظر اسلامی جایز نیست که قرآن رو ما بیاییم در خدمت عقاید خودمون بکار بگیریم، بلکه باید عقاید و بینش خودمون رو بیاییم از قرآن بگیریم. احسنت. آیه تطهیر، خطاب خدا از آیه 28 تا 34 سوره احزاب خطاب به زنان پیامبر است. یا ایها النبی قل لازواجک. بله. و بعد و این کنتن تردن الحیات الله و رسوله، بعد یا نساء النبی، بعد همینطور تا آخره. و اذکرن ما یطلع، یعنی قبل و بعدش در مورد زنان پیامبر هست. و نکته دوم این که تفسیر اهل البیت در قرآن، اهل خانواده شامل همه افراد خانواده میشه، خصوصا زن انسان.
مثلا در سوره طه آیه 8 و 9 در مورد زن حضرت موسی اومده است که فقال لأهلهم كتوا لأهله، اینجا برای زن حضرت موسی هست. و همچنین در سوره هود آیه 73 خطاب به ساره زن ابراهیم هست، قال اتعجبین من امر الله، اتعجبین خطاب به ساره هست. و آخر آیه و برکاته علیکم اهل البیت، اینجا باز خطاب به زن حضرت ابراهیم هست. بله. و نکته که اینجا خیلی مهم هست، این آیه نه تنها اسمت رو نمیرسونه بلکه دقیقاً برعکس از وجود خطا و اشتباه خبر میده. مثلا معقول نیست که به مثلا به من بگن که لباس تمیزت رو برو بشور، چون اون تحصیل حاصل بهش میگن. خب یطهرکم از وجود خطا و اشتباه خبر میده. بله. که شما را پاک میکنند. و نکته بعد این که فعل رو به صورت مضارع آورده، دال بر استمرار هست، یعنی دال بر خطاها و اشتباهات مستمر. و سخن حضرت امام علی رو بیان بکنیم در نهج البلاغه که میفرماید فإن لست فی نفسی بفوق ان اخطئ، من بالاتر از این نیستم که دچار اشتباه نشم. پس ببینید نه تنها این آیه به نفع شیعه نیست بلکه به ضرر ایشون هم تموم میشه. بلکه شیعیان رافضی بسیار از آیات رو به خاطر تثبیت عقاید خودشون بدون در نظر گرفتن سیاق و قبل و بعد آیه میان تفسیر میکنن. جزاكم الله خیر. متشکرم آقای یعقوب از ایران، ممنونم آقای یعقوب لطف بودید، خدایا نگهدارتون، مطلب زیبایی بود و متشکرم. اتاق به همین اندازه از تماس اکتفا خواهیم کرد. ارتباط ما با استاد عبدالحیدری برقرار کنید، فرمایش ایشون رو داشته باشیم. اولین بیننده هم خب سلام علیکم و رحمت الله. استاد عبدالحیدری سیدزاده از ایران فرمودن اثرات خیر و من النوم حضرت عمر در اذان اضافه کرده و خب بعد از اینکه مؤذن مشاهده کرده حضرت عمر برای نماز بیدار نمیشه، این جمله اثرات خیر و من النوم رو اضافه کرده. بفرمایید. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی. سلام. یکی از راهکارهای معروف دشمنان اسلام و صحابه و اهل بیت و پیامبر ایجاد شبهه در ذهن مسلمانان است. بله. از میان شبهات یکی این شبهه است که میگویند که این جمله را حضرت عمر رضی الله عنه اضافه کرد. بله. من خیلی کوتاه سریع به خاطر این رد میشم آقای هاشمی که یک سری مطالب مهمتر هست. بله. من فقط یک حدیثی اشاره میکنم، اگر شما لطف کنید سرچ کنید در نرم افزار خودتون اصلات خیر من النوم در نرم افزار کتب اهل سنت انشاءالله. در مسند امام احمد، در سنن ابو داود، در سنن نسائی این روایت موجود هست که بله. ابی محذوره رضی الله عنه میفرماید قلت یا رسول الله علمنی سنت الاذان، گفتم ای پیامبر خدا اذان رو به من آموزش کنید. خب اذان رو آموزش دادن، در آخر فرمودن که این کانه صلاة الصبح قلت الصلاة خیر من النوم، الصلاة خیر من النوم، بعد الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله. بله من این بله این روایت ها رو دارم ارائه میدم در کتب متعددی، سنن کبرای بیهقی، طبقات کبرای ابن سعد، مسند شاشی، معجم الاوسط و معجم کبیر طبرانی، همه اینها این روایت موطأ ابن مالک، سنن ابی داود و ابن ماجه قزوینی که یکی از علمای اهل سنت پیامبر و از اهالی قزوین بودند. ببخشید آیا شما معذرت میخوام فرمایید. بس بخواد یعنی برخلاف وسوسه وسوسه گران و دوستداران شیطان که متاسفانه سعی در ایجاد تفرقه در بین مسلمان ها میکنن، سنت اذان گفتن الصلاة خیر من النوم را خود پیامبر گرامی صلی الله علیه وسلم فرمودند و نه حضرت عمر. بله. و لذا حضرت ابو محذوره میفرماید کنت اؤذن للنبی صلی الله علیه وسلم فکنت اقول فی اذان الفجر حی علی الصلاة حی علی الفلاح، الصلاة خیر من النوم، الصلاة خیر من النوم. ابو محذوره که یکی از مؤذن های پیامبر گرامی صلی الله علیه وسلم است میگه من برای رسول الله، یعنی در حیات رسول الله صلی الله علیه وسلم برای ایشون اذان میدادم و این جمله را میگفتم که الصلاة خیر من النوم، دوبار میگفتم الصلاة خیر من النوم، معنیش میشه نماز از خواب بهتر است. این فرمایش رسول گرامی صلی الله علیه وسلم است
و لعنت و نفرین خدا بر دروغگویان و مروجان ایجاد و تفرقه که سعی میکنن در بین مسلمان ها تفرقه ایجاد بکنن. و اما بله، من این رو ببینندگان ارائه بدم. باز هم شیخ البانی رحمت الله علیه در سنن ابی داوود هم یکی از کتب دیگر اهل سنت پیامبر هست که ابو داوود سیستانی این مطلب باز هم از علمای اهل سنت ایران هست و این روایت را آورده که در ابو محذوره از پیامبر صلی الله علیه و سلم نقل میکنه: الصلاه خیر من النوم، الصلاه خیر من النوم فی الاولى من الصبح. در حضور رسول خدا صلی الله علیه و سلم ابو محذوره این اذان رو ارائه میداده. و صد یک مطلب، چرا روحانیون صفوی به مردم دروغ میگویند که این حضرت عمر اضافه کرده؟ چه چیزی آیدشون خواهد شد از ورای این دروغ؟ آیدشون اول رضایت شیطان، ثانیاً مصالح مادی و شهوانی. چون اگر این مردم بفهمند که اینها این آنچه اهل سنت بهش عمل میکنند اسلام حقیقی است، بدون شک از این تاجران دینی، از آیت الله ها، از مذهب رافضی صفوی دست میکشند و مانند فرهاد و دیگران به اسلام واقعی روی میآورند. در آن صورت طبیعتاً نه خمسی خواهد بود، نه صیغه ای خواهد بود، نه ولایت امری بر مسلمی خواهد بود. طبیعتاً همه بساطشون به هم میخوره. به همین دلیل دروغ میگن. خب استاد، اگر در یک کتاب اهل سنت، من عذر میخوام، اگر در یک کتاب اهل سنت بود جایی برای این مثلا تلبیسکاری و یا مثلا حق بازی بود، اما الان روایاتی که بنده در آوردم تقریبا مجموع بر بالغ بر 170 کتاب و روایت بود، حالا بعضیش ضعیف ولی غالب این روایت صحیح، که رسول خدا در حضور رسول خدا صلی الله علیه و سلم بلال روایت ارائه میشه که حضرت بلال رضی الله عنه اثرت خیر من النوم میگفتن و در عهد در حضور رسول خدا گفته میشده. خب از خدا که نترسیدن هیچ، از آیا از بندگان خدا نترسیدن که مردم بگن آقا این که شما میگویید دروغ هست؟ میمیز آقای هاشمی، اینا متاسفانه از سادگی، از بیخبری، از بیرسانه‌ای، از بی‌اطلاعی مردم سوء استفاده میکنن. اینها خودشان خوب می، این که حالا یک روایت است ممکنه دلیل هم داره که مردم نفهمن، چون نه روشنگری بوده، نه رسانه‌ای بوده، نه از فراز منبر کسی جرأت می‌کرده چنین چیزی بگه. این که عادی است. آیات قرآن را آقای هاشمی، ایاک نعبد و ایاک نستعین را، معنی ایاک نعبد و ایاک نستعین را به مردم نمیگن. میگن ایاک نعبد و ایاک نستعین یعنی دعا است. شما نگاه بکنید چقدر ظلم هست، چقدر ستم هست، چقدر بیدین کردن مردم برایشون سود دارد. پس طبیعی است که وقتی اینها دلشون بخواد مردم را بیدین بکنن، بعدش هم کسی حرفی زد میگه آقا تو دهنش میزنم، اعدامش میکنم، پای دار میبرم، به پای جوخه دار میسپارم. هر کس که باشون مخالفت بکنه این سزایش است. بله استاد، من فقط عذر میخوام برای اینکه این مطلب کامل بشه. مطلبی در کتب آقایون هست مبنی بر این که شیخ صدوق در کتاب خودش آورده، مبنی بر این که اشهد ان علی ولی الله و ان علی امیر المؤمنین حقا مرتين مرتين، این جمله مفوضه خدا لعنتشان کند در در ضمن کلمات از آن اضافه کردند. اما آقایون حاضر نیستن این را هم به مردم ارائه بدن که ما جمله یا مفوضه یا جمله اشهد ان علی ولی الله در زمان رسول خدا و در زمان حضرت علی نبوده و مفوضه بعدن در ضمن جمله از آن افزودند. حتی صدوق لعنت میفرسته بر کسانی که اشهد ان علی ولی الله در از آن اضافه کردند. خب مجموعی این روایت و پنهانکاری ها از مردم و عامه مردم در اذان خود، اصلا در ایران به طور کلی اشهد ان علی ولی الله در اذان گفته میشه، حال آنکه شیخ صدوق لعنت کرده بر اونها و این هم یکی از کتابهای معتبر شیعه است که این رو آورده است. یک کتاب نیست آقای هاشمی، تمام علمای شیعه تقریبا بر این اتفاق نظر دارند که جمله اشهد ان علی ولی الله را غلات اضافه کردند، مفوضه اضافه کردند. اما متاسفانه بعضی کسانی که زور به زور و دروغ و با تقلب و برای فریب مردم امامه بر سر گذاشتند و به امامه توهین میکنند و لباس روحانیت پوشیدند، به روحانیت و این لباس محترم توهین میکنند، متاسفانه با وقاحت کامل دروغ میگویند و سعی میکنند به دروغهایشان وجهه رسمی ببخشند و وجهه قانونی ببخشند و با استفاده متاسفانه از قدرت حاکم سعی میکنند که مردم را مرعوب بکنند و با استفاده از رسانه‌های مفت و مجانی که از مال بیت المال متأسفانه در اختیارشون قرار گرفته است، سعی می‌کنن مردم رو از حقیقت دور کنن.
من عجله دارم به خاطر اینکه اگر وقتم شما بردید آقای هاشمی، بله من مطمئنم این موضوع موضوع مفصلی است، ان شاء الله در یک فرصتی ما باید این رو مفصل‌تر خدمت شما در بکنیم. بله موضوع فتنه‌گری موضوع مهمتری است که من بله. اجازه میخوام از شما اگر بله. آقای مرادی بودن از ایران، آقای مرادی از ایران بودن و ایشون گفتند که آیت الله خمینی حق داشت که به زنان پیامبر نسبت والعیاذ بالله کلاب و الخنازیر بده، اما شما دارین فتنه‌گری میکنید که اقوال آیت الله خمینی که در کتاب ها تدوین کرده اون رو دارین به مردم میخوانی، در واقع فتنه انگیزی دارید میکنید. بله اولا خدمت ایشون عرض کنم که ایشون فرمودن که شما مسائل حساسی رو روش دست میگذارید که ایران بایش حساسیت دار. برادر عزیز اولا ما به لطف و توفیق خداوند و ملت ایران شاهد است و ملت فارسی زبان ما شاهد است که این یکی دو سالی که برنامه های شبکه های توحیدی شروع شده، الحمدلله ما همواره سعی بر این کردیم که فتنه ها را ریشیابی کنیم و بخوابانیم و معالجه کنیم. هیچ وقت در سعی در فتنه گری نکردیم. اگر انتقادی هم کردیم به خاطر این کردیم که آقایان خودشون میفرمایند که از ما انتقاد کنید، ما پیرو علی هستیم، ما جانشین علی هستیم، ما جای علی نشستیم، از ما انتقاد کنید خوشحال میشیم. به این دلیل ما انتقاد کردیم و به این دلیل انتقاد کردیم که وظیفه شرعی ماست. اما هرگز شما نمیتوانید در تمام آرشیو برنامه های گذشته ما یک بار بیاورید نشان بدهید که ما به کسی اهانت کرده باشیم، حتی به آیت الله خمینی که میفرماید نعوذ بالله حضرت عایشه صدیقه را اخبث من الکلاب و الخنازیر خطاب میکند. با این وجود شما ندیدید و نخواهید توانست ثابت کنید که یک بار ما گفته باشیم نعوذ بالله که جناب آقای خمینی خود شما چنین هستی. هرگز ما این چنین چیزی را نمیگوییم. نه اینکه معامله به مثل درست نیست، خیر این را ما درست میدانیم، اما از لحاظ شرعی و از لحاظ اخلاقی ما خودمون رو بالاتر از این میدانیم که بیاییم در سطح کسانی پایین بیاییم که اینگونه با این الفاظ رکیک برخورد میکنن و اهانت میکنن و ما هم بیاییم مثل اونا. اگر ما همین کار بکنیم میشیم مثل اونا. بنابراین این که ایشون میان اهانت میکنند آیت الله خمینی و غیر نالیس و به اخواننا و همه امت اسلامی را و همه غیر شیعه ها را از دائره خارج میکند و تنها و تنها برای خودشون یک کاخ کاغذین قلابی میسازن و اسلام را برای خودشون منحصر میکنن و فکر میکنن که بهش جاویدان از آن خودشون است و نمیدونم ائمه اهل بیت به صحابه توهین کردن، اهانت کردن، لعن و طعن کردن چنان که میفرماید و سایر علمای شیعه، اما هرگز از طرف ما چنین برخوردی شما ملاحظه نخواهید کرد، به دلیل اینکه ما معتقد هستیم که جواب خوبی را جواب بدی را با خوبی بدهیم و احسن الى من اساء الیه. این فرمایش رسول خدا صلی الله علیه و سلم است و قولوا للناس حسنا و با مردم به نیکی رفتار کنید. این که جواب دادن ایشون با همون الفاظ و کلماتی که خود ایشون استعمال کرده و به کار برده آیا درست است یا نیست، این مسئله دیگری است، ما فعلا دربارش بحث نمی کنیم و نیازی نمی بینیم. اما فتنه‌گری، اگر ما فتنه‌گر بودیم آقای مرادی، ما باید می آمدیم و بر علیه آقای خمینی و دیگرانی که چنین تهمت‌هایی را به پیامبر و زنان پیامبر می زنند حرفای رکیک به کار می بردیم، همون اصطلاحاتی را حداقل به کار می بردیم که خودشون به کار بردن. اما در رابطه با حضرت آیت الله خامنه‌ای شما اشاره کردید، بنده همینجا اجازه بدید، قبلا هم پیام‌هایی داشتم خدمت ایشون و به عنوان یک شهروند کوچک و به عنوان یک عضوی از جامعه بزرگ ایران و اهل سنت ایران خدمت ایشون عرض کنم که فتنه‌گری را متاسفانه در واقع من انتظار نداشتم که حضرت آیت الله سید علی خامنه‌ای حسینی متاسفانه در فتنه‌گری شریک باشند. بنده قبلا هم کلیپ‌های از ایشون، مطالبی از ایشون را نشون دادم و مطالبی را خوندم. ایشون متاسفانه در سفر کردستان خودشون و بارها مطالبی که بر علیه اهل سنت به کار بردن، متاسفانه توطئه‌گران و منافقانی هستن که میرن گزارش های غلط به ایشون ارائه میکنن و تنور به اصطلاح اختلاف را در جمع ایشون یا در مجلس ایشون داغ میکنن و ایشون را مینشانن روی کرسی و روی صندلی جناب علی ابن ابراهیم قومی و آقای مجلسی و آقای کلینی. آخر آقای سید علی خامنه‌ای رهبر ملت ایران و ولی امر مسلمین جهان، جناب عالی با مجلسی فرق میکنید. جناب عالی یک محقق هستی، جناب عالی یک مترجم هستی، جناب عالی یک روشنفکر هستی. قبل از اینکه بنده قبلا هم عرض کردم، پیش از اینکه ایشون رئیس جمهور بشه، پیش از اینکه ایشون به عالم سیاست وارد بشه، بنده با آثار ایشون با کتابای ایشون آشنا هستم. ایشون بخش عمده‌ای از
از فرهنگ دینی خودش را، از فرهنگ سیاسی خودش را مدیون اهل سنت، از کتاب‌های اهل سنت را ترجمه کرده و در محیط اهل سنت زندگی کرده، در ایران شهر تبعید بوده. بنابراین ما انتظار از شما نداریم که شما هم بیایید در فتنه‌گری شریک بشوید. اون وقت شما میایید میگید درباره بر علیه سلفیت صحبت میکنید و بر علیه وهابیت خیالی صحبت میکنید که وجود خارجی ندارد. اگر عده‌ای از اهل سنت خرافات شما را قبول نداشتند، اگر عده‌ای از اهل سنت خرافاتی که متاسفانه به وسیله منبرهای مورد حمایت جناب عالی، به وسیله رسانه‌های مورد حمایت جناب عالی، وزیر سرپرستی جناب عالی، اگر عده این خرافات را قبول نداشتند، این روند کار را قبول نداشتند، این رویکرد را قبول نداشتند، آیا اونها میشوند وهابی؟ آیا اونها میشوند سلفی؟ من با همون الفاظی با شما صحبت میکنم که علمای بزرگوار ایران شما را میگن شما پدر ملت ایران هستید. حداقل پدر من که نیستید الحمدلله، چون من دور هستم، نیازی ندارم به پدری شما. اما شما فرض میکنیم بر طبق اصطلاح علمای بزرگوار ایران شما پدر کل ملت هستید. آیا یک پدر درست است که بیاید بر علیه فرزندان خودش کلماتی را به کار ببرد، اصطلاحاتی را به کار ببرد که دیگر برادرانش را علیه اون تحریک بکند؟ یک پدر بیاد فرزندان، تعدادی از فرزندانش را دوربر خودش بگیرد، روی اونها نقل و نبات بپاشد به قول معروف، و عده دیگر را از خودش دور کند و علیه اونها حرفای زشت و کلمات نازیبا و تهمتهای ناپسندیده نسبت بدهد؟ جناب آیت الله خامنه ای، شما شخصیت بزرگواری هستید، شما عالم هستید، شما سن و سالی از شما گذشته، بالاخره یک فقیه هستید، یک مرجع تقلید هستید، برای شما نمیزیبد. قبلا هم بنده عرض کردم، الان عرض میکنم، اگر شما اصلاح نکنید، حالا که مریدان شما ما را متهم به فتنه‌گری میکند، جناب آیت الله خامنه ای، اگر جناب عالی اصلاح نکنید و همه اهل سنت را مانند سایر ملت ایران، مانند بهایی ها، مانند کلیمی ها، مانند شهروندان دیگر ایران که در اون کشور زندگی میکنند و حقوقی دارند طبق قانون اساسی، اگر همه را به یک چشم نگاه نکنید، اگر عدالت برقرار نکنید، ما فتنه انگیزی ها را از این پس رو خواهیم کرد، از این پس خواهیم گفت که چه کسی فتنه گری میکند. جناب عالی حق ندارید که علیه ملت خودت، علیه فرزندان یک ملت بیایید اصطلاحاتی را به کار ببرید که این اصطلاحات سبب بشود که ملت از شما برنجد. متاسفانه بعد از چراغ سبز شما در کردستان، مریدان شما رفتن و بسیاری از اهل سنت را به خاک و خون کشیدن، مسلحانه حمله کردند، تعدادی از علمای اهل سنت را، تعدادی از جوانان اهل سنت را، تعدادی از مسلمانان موحد و یکتاپرست اهل سنت را به خاک و خون کشیدن، به شهادت رساندن، تعداد دیگر را زندانی کردن، تعداد دیگر را مجبور به فرار کردن. جناب آیت الله خامنه ای، آیا از خدا نمی ترسید؟ آیا از پیامبر خدا شرم نمی کنید؟ آیا از اهل بیتی که نامش را می گیرید شرم نمی کنید؟ از جد خود جناب آقای خامنه ای، من نمیدانم نسب نامی شما را من ندیدم، شما معتقد هستید که شما سید هستید و از نسل حضرت علی ابن ابی طالب و فرزندانش هستید، آیا از اونها، از اون جد بزرگواری که برای عدالت جان داد و از فرزندان بزرگوارش که برای عدالت جان داد جناب عالی حیا نمی کنید؟ آیا نباید فرصت آن فرا نرسیده است که دست قزوینی های منافق را کوتاه کنید و دست گزارشگران منافقی که به شما گزارش های غلط می دهند، بیانات غلط از زبان شما جاری می کنند و زیر سرپرستی شما و به نام شما ملت اهل سنت ایران را به پای جوخه دار می برند، به پای اعدام می برند، قتل های زنجیره ای؟ جناب آیت الله خامنه ای، فکر کردید از حافظه مردم فراموش شده است؟ فکر کردید فرزندان کسانی که شما و آقای رفسنجانی و دار و دسته شما و نظام شما اونها را به شهادت رسانده اید، فکر کردید اونها از حافظه مردم گم شده است؟ فکر کردید مولوی حبیب الله حسین بور که چندین سال است مفقود است، جنازه اون هم کسی ازش خبر ندارد، خانواده و فرزندان و پدر پیرش حتی از جنازه اون خبر ندارند، فکر کردید که مردم اینها را فراموش میکنند؟ فکر کردید کیانی طلبه‌ای که در زیر پل در زاهدان رویش بنزین می‌ریزید در دوران ریاست جمهوری آقای خامنه ای، آقای خاتمی، فکر کردید که اینها فراموش می‌شود؟ ما نمی‌خواهیم که خدای نکرده فتنه انگیزی کنیم، ما نمی‌خواهیم فتنه‌گری کنیم، ما نمی‌خواهیم مردم ناآرام باشند، اما می‌خواهیم عدالت برقرار شود. انتقاد ما انتقاد سازنده است. ما هرگز به جناب عالی اهانت نمی‌کنیم. از جایگاه مسئولیت می‌گیم که شما جای علی نشستی، ادعا داری جای علی نشستی، جای پیامبر نشستی، جای کسی که دست خودش را
بر ریش مبارکش میکشید، در محراب گریه میکرد، عشق گریبانش را خیس کرده بود علی ابن ابی طالب و میفرمود یا دنیا غری غیری، ای دنیا کسی دیگری را فریب بده، مرا نمیتوانی فریب بدهی. جناب آیت الله خامنه ای، این بیت بزرگی که دور بر شما تشکیل شده، این همه ثروتی که امروز در اختیار شما هست، اینها حساب و کتاب ندارد؟ آیا اینها ملت حق ندارند؟ اگر نوریزادها برای شما نامه می نویسند، از سر دلسوزی شما را نصیحت می کنند، اگر بنده و امثال بنده سخن از عدالت می گوییم و از شما انتقاد می کنیم، فکر کردید ما پدرکشتگی داریم؟ فکر کردید ما با شما دشمنی داریم؟ خیر، دشمن ما شما نیستید، دشمن ما دیگرانی هستند که متاسفانه همیشه به اسلام حمله می کنند و از اسلام انتقام می گیرند. دشمن ما کسانی هستند که به پیامبر و صحابه پیامبر و ناموس پیامبر اهانت می کنند. جناب عالی دشمن ما نیستید، شیعیان دشمنان ما نیستند، دشمنان اسلام کسان دیگری هستند. اما از جایگاه مسئولیتی که جناب عالی دارید، بنده به عنوان یک طلبه کوچک، به عنوان یک عضوی از جامعه اهل سنت ایران، به نمایندگی، نه اینکه به من کسی نمایندگی داده باشه، اما خودم این حق را به خودم میدهم به عنوان یک عضوی از این جامعه، از زبان ملتی سخن بگویم که جرأت سخن گفتن در حضور جناب عالی که نه، در کشور جناب عالی، در حیطه قدرت جناب عالی ندارند. از زبان اونها عرض میکنم، سید علی خامنه ای، شاهد باش، گواه باش که ما با شما بدی نکردیم. بدان که ما علیه شما کار بد انجام ندادیم. ما از فرمانهای سیاسی شما اطاعت کردیم. در دایره قدرت سیاسی و نظام سیاسی کشور، حتی در راهپیمایی‌ها ملت عزیز اهل سنت مشارکت می‌کنند. علمای اهل سنت مشارکت می‌کنند. در موضع‌گیری‌های سیاسی مشارکت می‌کنند. موضع‌گیری‌هایی که شما شاهد هستید، اینها از ترس ممکن است باشد جناب آقای خامنه‌ای. اما مصلحت اهل سنت و مصلحت جامعه و مصلحت کشور تقاضا می‌کند و می‌دانند که در مسائل سیاسی از شما اطاعت کردن مشکلی ندارد. متشکرم استاد. بله. ما وقتمون به پایان رسیده استاد. اگر مختصر جنبندی بفرمایید ممنون خواهم شد. چشم. فقط بدانید جناب سید علی خامنه‌ای، ملت ایران از شما انتظار عدالت دارد. اهل سنت ایران از شما انتظار عدالت دارند. علمای ایران از شما انتظار عدالت دارند. حوزه‌های علمیه اهل سنت از شما انتظار عدالت دارند. امام جمعه های اهل سنت از شما انتظار عدالت دارند. همچنان که حوزه های شما نمیخواهند که حکومتی بشوند، حوزه های اهل سنت نمیخواهند که حکومتی بشوند. همچنان که علمای مذهب شما تحقیر را نمیپذیرند، علمای اهل سنت تحقیر را نمیپذیرند. همچنان که شما اهانت به عقیده خود را نمیپسندید، آحاد ملت ایران، پدران پیر، مادران پیر، فرزندان، همه در گوشه و کنار این کشور اهانت به اعتقاداتشان را نمیپذیرند. فرقی نمی کند اهانت از زبان جناب عالی باشد یا زیر حکومت جناب عالی باشد. وقتی شما بخشی از جامعه اهل سنت ایران را برای ایجاد تفرقه و بر اساس گزارش های غلط منافقان بخشی را وهابی خطاب می کنید و بلکه وهابی پلید و سلفی پلید خطاب می کنید، چگونه شما این جملات از زبان شما بیرون می شود؟ جناب آقای خامنه ای، شما یک عالم دین هستی، شما یک رهبری هستی که جامعه ای را هدایت می کنید که در اون جامعه 75 میلیون انسان زندگی می کنند، در این بین هزاران نفر دانشمند عالم وجود دارند. شما چگونه چنین جملاتی را از زبان خود بیرون می کنید؟ وهابیت پلید می گویی. اهل سنت بهترین است که شما اهل سنت پلید بگویی، چون وهابیت تعریفی ندارد. اگر جناب عالی تعریف ارائه کنید، بیت شما، دفتر شما، نماینده شما تعریفی از وهابیت ارائه بکنند تا اینکه اهل سنت بشناسند حوزه زاهدان، حوزه های جنوب، حوزه های شمال، حوزه های خراسان بشناسند که چه کسی وهابی است. امیدوارم که این سخنان به ظاهر تلخ و صریح ما برای شما شکر باشد، برای شما عسل باشد، چون شما ادعا داری جانشین علی هستی و ما با علی سخن میگوییم. در واقع وقتی من انتقاد میکنم از کسی که مسئولیت به عهده گرفته، در واقع انتقاد از کسی میکنم که او شما را به جای خود نشانده است. بنابراین امیدوارم که علی ابن ابی طالب و کسانی که شما ادعای پیروی از اونها را دارید، شرمنده اونها در روز قیامت نباشید. قبل از اون ش
شرمنده پروردگار نباشید، شرمنده الله نباشید و بدانید که فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. امروز اگر اهل سنت ایران توان ندارن، توانایی ندارن از شما حساب بگیرن، این را مطمئن باشید که الله قهار، الله در روز قیامت از شما حساب خواهد گرفت. بنده و یکایک شهروندانی که بر اونها در ایران حکومت کردید و میکنید از شما حساب خواهند گرفت. امیدوارم برای خودم و برای شما و برای همه ملت ایران و برای همه فارسی زبانان و برای همه مسلمانان از الله متعال آرزوی خاتمه به خیر میکنم، آرزوی این میکنم که با ایمانی کامل و سالم از این دنیا بریم و خداوند گناهان ما را ببخشد و عیوب ما را بپوشاند و در آخرت جزو کسانی باشیم که در پیشگاه او روسفید باشیم. و صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و صحبه اجمعین. متشکرم استاد عبدالله حیدری، مدیر مرکز مطالعات اندیشه و گفتگو. انسان غیور و مؤمن مسلمان مرگ را ترجیح می‌دهد بر خاری و ذلت، حاضر است جان خود را بدهد اما خاری و ذلت را تحمل نکند. حضرت حسین ابن علی ابن ابی طالب رضی الله عنه برای حفظ کرامتش که بود، برای عزت خودش که بود، تسلیم ذلتی که عبدالله ابن زیاد جنایتکار و یزیدیان می‌خواستند تسلیم نشد. به پایان برنامه رسیدیم. خدا یار نگهدارتون.